سلام، خیلی خوش اومدین به دنیای فرم و محتوا. من بردی‌پور بهرامی هستم و تو این اپیزود میخوام به بررسی فرم در اثر منظوم لیلی و مجنون نظامی بپردازم. برای اینکه این بحث رو ادامه بدیم اولش باید یه چیزی رو با هم چک بکنیم. اون هم اینه که وقتی من میگم فرم دقیقا منظورم چیه و میخوام چی رو در کار نظامی بررسی بکنم. یک باری در یک پلیلیستی سعی کردم، خیلی چند وقت پیش سعی کردم این مفهوم فرم رو یکم باز کنم، چکش بزنم و حالا اینجا یه چکیده ازش میگم، ولی لینکشو میذارم که اگه خواستین حالا اون پلیلیست راجع به فرم رو هم ببینید. ولی تک جمله ای هایی که راجع به فرم میشه گفت، یکیش اینه که فرم یعنی چگونه گفتن. یعنی ما با موضوع اون اثر کاری نداریم. هر موضوعی دلش میخواد میتونه طرف داشته باشه، اصلا کاری نداریم. وقتی که میگیم حالا اون موضوع رو چگونه داره بیان میکنه، ما اینجا سر و کارمون با فرم میفته. این یه تعریفشه، یعنی در واقع یه تیکه از پازل فرمه. به این معنی که هزار تا کارگردان مختلف میتونن راجع به موضوع عشق هزار تا کار مختلف بسازن. این یه داستان. یه داستان دیگه اینه که فرم بعد از تکنیک اتفاق میفته. حالا این بعد از تکنیک به دو معنی، یعنی اینکه یا خالق اثر تسلطش به خلق از تکنیک فراتر رفته و حالا داره یه کار دیگه ای میکنه که از تکنیک رو داره به بازی میگیره، دیگه تکنیک براش کوچیک شده. یا اینکه نه، خیلی مکانیکی و حالت توصیف دوربینی، یعنی نشستیم فقط داریم نگاه میکنیم که خالق یه سری تکنیک رو به کار گرفته و یه اثری خلق کرده. اینجا وقتی که داریم فرمش رو بررسی میکنیم به این معنیه که این فرم حاصل تجربه زیسته تمام و کمال اون آدمه، یعنی تجلی هر آن لحظه‌ای که بر اون خالق گذشته رو ما توی فرم میتونیم ببینیم. یعنی ذخیره‌گاه ژنی اون آدم، محیط زیستش، محیط زندگیش، محیطی که توش رشد کرده، محیط آموزشش، محتوای آموزشیش و تجربیات حسی که در تجربیات مختلف زندگیش داشته. همه اینها باعث میشه که وقتی دست من و یک عکاس دیگه یک دوربین ثابت با یک لنز ثابت میدن و یک سوژه ثابت در اختیارمون میذارن و ما قبلش هر دومون یک کورس واحد عکاسی رو گذروندیم، اون وقت عکسی که میگیریم متفاوت میشه. این میشه حاصل تجربه زیسته که خودش رو در تفاوت استفاده از تکنیک داره نشون میده. دقیقا به همین اعتبار مواردی که من اینجا مطرح میکنم مثالهایی هستن، چون مسلما اگر بخوایم کل فرم رو بررسی بکنیم دوباره باید از اول یه دور کامل دونه دونه کلمه به کلمه این کار رو بخونیم و راجبش صحبت بکنیم. ولی اینجا چند تا مثال براتون آوردم از جاهایی که نظامی از تکنیک دیگه گذر میکنه و در واقع اگر یک شاعر دیگه با سطح سواد نظامی، با سطح تسلط نظامی روی ابزارش، یعنی زبان فارسی و فنون شعر گفتن، یعنی بحر عروضی و نمیدونم آرایه‌های ادبی و اینا، همه اینها رو مساوی بین اون دوتا تقسیم کرده باشیم، نه که تقسیم کرده باشیم، هر دو یک ذخیره‌گاه مساوی از تسلطشون به موضوع و ابزار و فلان اینا داشته باشن، باز خروجیشون فرق میکنه. اینجا مواردی از این دست رو براتون آوردم که آقا ببین اینجا که داره اینجوری میگه، این یه اتفاقیه که خاص و منحصر به فرد اتفاق افتاده و منحصر به نظامیه و هیچ شاعر دیگه ای امکان نداره اگر همین موضوع رو بخواد بگه این شکلی بیانش بکنه. و این در واقع میگم چند تا مثاله که میخوام براتون از جاهایی که تکنیک عبور اتفاق افتاده و فرم داریم تجربه میکنیم رو براتون مثالشو بیارم و این رو هم بگم که مسلماً به همین اعتبار تعریف فرم، مثالهایی که ذهن منو درگیر کرده حاصل فرم منه، حاصل تجربه زیسته منه و منحصر به فرد، از این جهت که شما هم اگر لیلی و مجنون رو بخونید جاهای دیگری رو ممکنه ببینید، در واقع قلاب بشه ذهنتون بهش و چیزهای دیگری رو
پیدا بکنید، به عنوان فرم مطرحش بکنید وقتی که میخواد راجع به فرم در لیلی و مجنون صحبت بکنید. به این اعتبار حالا میریم یه کمی در واقع این چگونه گفتنها رو در کار نظامی، یعنی در کار لیلی و مجنون نظامی بررسی میکنیم با هم. خب ما اول از همه با نوع شروع کتاب بحث شروع میکنیم. اون جایی که داره در واقع در بخش اولی که به نام ایزد بخشاینده اسمشو گذاشتن، اونجا ببینیم که چجوری داره داستان رو شروع میکنه و چیش منحصر به فردش کرده. ای نام تو بهترین سرآغاز، بی نام تو نام کی کنم باز. ای یاد تو مونس روانم، جز نام تو نیست بر زبانم. ای هفت عروس نه اماری، بر درگه تو به پرده داری. ای هست نه بر طریق چونی، دانای برونی و درونی. ای هرچه رمیده و رمیده، در کن فیکون تو آفریده. ای واهب عقل و باعث جان، با حکم تو هست و نیست یکسان. اولین اتفاقا اینجا داره خودشو نشون میده که داره راجع به این صحبت میکنه که ای نام تو بهترین سرآغاز، بی نام تو نامه کی کنم باز. جاهایی که نظامی این به نام خدا گفتنشو ما میبینیم متفاوت میشه. اینجا داره راجع به این صحبت میکنه که بی نام تو نامه کی کنم باز، و بعداً میبینیم که توی داستان کلی نامه بین لیلی و مجنون رد و بدل میشه و اینا با نامه است که با هم ارتباط میگیرن. و اینجا میبینیم که ببینید، یعنی اینجا میتونه بدون اینکه میتونه هر جور دیگه این به نام خدا گفتنشو شروع بکنه، ولی اینجا داره از نامه استفاده میکنه. پس این مثلا یکی از مواردی که خیلی جالب. ای واهب عقل و باعث جان، با حکم تو هست و نیست یکسان. این چیزایی که اینجا آورده مفاهیمی رو برای به نام خدا گفتنش و شروع بحثش داره شروع میکنه که بعداً ما نظیر به نظیر خیلی هاشو میتونیم توی در واقع داستان نمونه هایشو پیدا بکنیم که این دیگه خیلی میگم این اون جایی که دیگه تکنیکی نیست، فرمی شده قضیه، فرم داره این کارو میکنه. یعنی منظورم هم از فرم اینه که ما امضا نمیدیم که اگر یه روزی روح نظامی احضار بشه و اینجا بیاد ما شروع کنیم باش سوال جواب کردن، بگیم ببین این کارهایی که من میگم اینجا اتفاق افتاده تو عمدن میدونستی داره اینجوری میشه. نه، ممکنه این چیزیه که من دارم تو این کار میبینم و اصلا دیگه هیچ چیزی نداره که آیا نظامی عمدن این کارو کرده یا نه. اون یه بحث دیگه است. اون مال زمانیه که ما مثلا داریم تاریخ مثلا استفاده از صفت رو در زبان استفاده مثلا بررسی میکنیم، اون دیگه میشه تاریخ. توی تاریخ ما باید بریم سند پیدا بکنیم بتونیم ثابت بکنیم حرفمون رو. ولی وقتی که اینجا داریم راجع به فرم صحبت میکنیم، این در واقع دریافت فرمیکیه که من از این اثر دارم و حالا یه منطقی هم یکم پشتش هست میبینین دیگه، یعنی میتونم مثال بزنم براتون. ولی میگم این که الزاما نظامی هم همینو مد نظرش داشته شاید نه. خب اینجا میبینیم که داره با واهب عقل و باعث جان صحبت میکنه که باز تو داستان ما اینو داریم که خیلی در مقابل هم قرار میده، عقل و دیوانگی، و بعد این عقل و با جان خیلی کار میکنه، یعنی مجنون و عاشق به طور کلی و مجنون حاضر جونشو برای معشوق فدا بکنه و اینها. و میاد اینجا ای مقصد همت بلندان، مقصود دل نیازمندان. ای سرمه کش بلند بینان، در باز کنه درون نشینان. و اینجا باز مقصد همت بلندان داریم میبینیم که داره میگه آقا این خدایی که دارم با نام و یادش این بحث شروع میکنم مقصد همت آدمای بلند مرتبه و بالاست و والاست، و از اون طرف تمام شخصیت اصلی که توی داستان وجود دارن همشون یکی یکی میمیرن و بعد به سمت خدا دارن میرن. و اون جایی که
با ورد ای دوست خیلی هاشون میمیرن و خیلی هاشون در یاد خدا میمیرن. این داستان این شکلی. خب گر 7 گره به چرخ دادی 70 گره بدو گشادی. این داستان چیه؟ اینجایی که یک بعداً داریم میبینیم که یک جای مفصل به این حکمت میپردازه، یعنی خود همین مفهوم حکمت و اینکه چیزی که اونجایی که میخواد مرگ شوهر لیلی رو راجبش صحبت بکنه، اینجا داره میگه که دارم باز اینجا یه گره گذاشته که بعداً اونجا برگرده و این حکمتی که اینجا از خدا سراغ داره رو اونجا مفصل بازش کنه و راجبش توضیح بده دیگه، که میگه ببین تو هر اتفاقی دو تا، یعنی هر ورقی دو رو داره و یه وقتی تو یه روشو داری میخونی اون روشو نمیبینی. و اونجایی که میگه مرگ شوهر لیلی خیلی اتفاق بدیه، مرگ شوهر فلان این داستانه، ولی برای لیلی کلی حکمت توشه. تازه مثلا حالا اگر نخوندین و ندیدین اون قسمت این داره راجع به این حکمت صحبت میکنه. خب میگه که حرفی به غلط رها نکردی، یک نکته در او خطا نکردی، در عالم آفریدن به زین نتوان رقم کشیدن. داره به همین حکمت رو داره توضیح میده و اینها. بعد میاد اینجا از آتش ظلم و دود مظلوم احوال همه تو راست معلوم. اینجاش هم قصه نانموده دانی هم نامه نانوشته خوانی. باز داره اشاره میکنه به این که نامه یکی از چیزهایی که خیلی تو این داستان باش سر و کار داریم و یه چیز باحال‌تر این که نامه نانوشته خوانی. و یک عالمه صحنه‌هایی وجود داره توی لیلی و مجنون که لیلی در خفا داره در واقع برای مجنون برای عشقش گریه زاری میکنه، ولی در خفا، یعنی دلش خونه از این قضیه، نمیتونه چیزی رو در ظاهر بروز بده. و این در واقع این وضعیت لیلی رو در داستان هم به همین شکل در واقع راوی ما متوجهش میشه که میگه آقا این خدایی که من دارم باهاش شروع میکنم کاملا از حال دل اون آدما خبر داره. نمونهش هم تو همین داستان هست. میاد پایینتر: عقل آبل پای و کوی تاریک، وانگاه رهی چو موی باریک. یا رهی چو موی باریک. داستان چیه؟ داستان اینه که میگه عقل آبل پایه. باز اینجا تصویری رو داره برای عقل میاره که قرار ما وضعیت مجنون رو تو همین حال ببینیم. مجنون یه آدم پا برهنه‌ای میشه که بیابونگردی میکنه و با پای آبله، در واقع پر آبله و گرفتار آبله، همچنان داره بیابون رو میگرده و میبینیم که این وضعیتش در واقع یک عقلی انگار داره تصویر میکنه مجنون رو که این از عقل بودنش دیگه خارج میشه و دیگه عقل نیست. خب اینجا میایم اینجا میگه چی؟ درهای همه، من دارم فقط خلاصه هایی رو میارم دیگه، یعنی همه چیزو نمیارم و تیکه تیکه یه تیکه مثال آوردم ازش که یکم راجبش صحبت بکنیم. درهای همه ز عهد خالی است، الا در تو که لایزالی است. هر عهد که هست در حیات است، عهد از پس مرگ بی ثبات است. چون عهد تو هست جاودانی، یعنی که به مرگ و زندگانی. چندان که قرار عهد یابم، از عهد تو روی بر نتابم. و میبینیم که این داره پیوندی رو با خدا میبنده و میگه من به این تا نفس دارم پایبندم. و در واقع کاری هم هست که مجنون هم در برابر عاشقش داره میکنه، در برابر معشوقش داره میکنه، که یک جاهایی هم حتی داره گله میکنه از اینکه لیلی درست حسابی پایبند عشقش نموند، در حالی که مونده بود، در حالی که حتی با وجود اینکه ازدواج کرده بود دیدیم توی داستان که اصلاً هیچ دلبستگی به ابن سلام نداره و تا آخر عمرش در یاد و در عهد مجنون میمونه و اون تصویر بی‌نظیر و شاهکاری که در اون لحظه‌ای که لیلی داره میمیره و داره به مادرش وصیت میکنه، اونجا داریم میبینیم که چقدر حتی لحظه مرگ و داره خودش رو بعد از مرگ هم یک جوری جهان رو بعد از خودش میچینه که آماده پذیرایی از مجنون باشه. گر مرگ رسد چرا هراسم، کان راه به توست میشناسم.
این مرگ نه باغ و بوستان است، کو راه سرای دوستان است. تا چند کنم ز مرگ فریاد، چون مرگ از اوست مرگ من باد. گر بنگرم آنچنان که رای است، این مرگ نه مرگ نقل جای است. از خوردگهی به خوابگاهی، و از خوابگهی به بزم شاهی. خوابی که به بزم توست راهش، گردن نکشم ز خوابگاهش. چون شوق تو هست خانه خیزم، خوش خسبم و شادمانه خیزم. و میبینید که مجنون هم در کل داستان از زمانی که دیگه عقلش از دست میده و بیابانگرد و عاشق و لایعقل میشه، کاملا آماده مرگه. یعنی دیگه اصلا از هر گونه زندگی مادی و جسمی دیگه خودشو به دور میکنه و یک جایی هست که اون سلام بغدادی میاد پیشش و میخواد در واقع اینترنشیپ بگذرونه، اینترنشیپ عاشقی. اونجا میبینیم که مجنون اول بهش میگه ببین تو اومدی اوکی، من خودم حوصله خودم هم ندارم دیگه و تو میای اذیت میشی اینجاها با من بخوای بگردی. اونم میگه نه من اوکی ام و اصرار میکنه. مجنون قبولش میکنه ولی یهو میبینه مجنون، یعنی مجنون یهو میبینه که سلام بغدادی مثلا سفره باز میکنه میخواد غذا بخوره. میگه غذا خوردن نداریم اینجا، ما مثلا زندگی جسمانی تعطیل، نه خورد و خوراک داریم نه خواب داریم نه آسایش. میتونی بریم. اونم یه مدتی صبر میکنه و میگه بابا نه، کم میاره و خیلی تشکر میکنه و اون نامه واحدایی که گذرونده رو امضا میکنه و برمیگرده میره به زندگیش میرسه. و اینجا داره اینجوری که داره مرگ اندیشی میکنه و خودش رو آماده مرگ میدونه، به خاطر اینکه میگه این مرگ منو به تو میرسونه، یعنی به اون خداش، به اون معشوقش میرسونه. مجنونم همچین حالی داشته تو داستان. اینجا میبینید منظورم از حالا بررسی فرمی توی مقدمه اینجاست که یک جوری داره به نام خدا رو میگه و خداشو یاد میکنه و در حمد خدا صحبت میکنه که بعداً با این مضمونات تو داستان کار داره. ما این شباهت رو بعداً توی داستان داریم. مثلا شما توی مثلا حمد خدایی که توی مخزن الاسرار نوشته یا اول خسرو و شیرین نوشته، خب با این فرق میکنه. اونجا یه مضمونای دیگه ای استفاده کرده، اینجا داره مضمونایی رو استفاده میکنه که بعداً توی داستان ما میبینیمش. جای دیگه که خوب راجبش صحبت بکنیم موقعیه که داره درباره شیوه کار کردن صحبت میکنه و داره داستان نوشته شدن این لیلی و مجنون رو میگه که بخشیه که اسمش رو اونجا گذاشته در سبب نظم کتاب، که داره تعریف میکنه که یه روزی مثلا یه روز خوش هوایی، خوش آب و هوایی بود، خیلی هم حال منم خیلی خوب بود، نشسته بودم داشتم خسرو و شیرین میخوندم، کار قبلیشو میخونده. باز کرده توی بوستانی داره جلوش، بوستانو باز کرده جلوش، هم که بوستانو اونجا خودش تشبیه میکنه به، یعنی خسرو و شیرین رو تشبیه میکنه به یه بوستانی و بعد میگه که اونجا داشتم تو اون بوستان کیف میکردم و چرخ میزدم و اینا. و حالا اینجا ببینیم که چجوری داره راجع به کار کردن صحبت میکنه. خیلی جالبه که میگه در خاطرم این که وقت کار است، که اقبال رفیق و بخت یار است. همین داریم توصیف میکنه قبل اینکه حالش خیلی خوشه دیگه. اینجا این نگاهی که به کار کردن داره خیلی برام جالب بود که حالا تو اون تفسیری هم که خدمتتون تقدیم کردم مفصل راجبش حرف زدیم، ولی اینجا میخوام یه ارجاع دوباره بهش بدم. تا کی نفس تهی گزینم و از شغل جهان تهی نشینم. دوران که نشاط فربهی کرد، پهلوز تهی روان تهی کرد. سگ را که تهی بود تهیگاه، نانی نرسد تهی در این راه. بر ساز جهان نوا توان ساخت، کان راست جهان که با جهان ساخت. گردن به هوا کسی فرازد، کو با همه چون هوا بسازد. چون آینه هر کجا که باشد، جنسی به دروغ برتراشد. هر طبع که او خلاف جوی است، چون پرده کج خلاف گوی است. چیزی که خیلی مهمه اینجا میخوام بهش توجه بکنید و در کل منظومه و خب طبعا کل کارهای نظامی، اینه که این بشر چقدر در ذره ذره چیزای دور و برش
توجه کرده و چقدر تأمل کرده و چقدر تصویر داره از چیزهای مختلف. نمونهش اینجا به محض اینکه میخواد این مطلب رو بیان بکنه که اه، اینجوری نیست که فقر و کار نکردن و اینا چیز خوبیه، میخواد بگه نه اصلا این خبرها نیست دیگه. کل مضمون این تیکش اینه دیگه که اگر تو کار نکنی و ازت خوب نباشه کسی هم سمتت نمیاد. تو هر چی که رونق کارت بیشتر باشه بیشتر طرفدار داری. این کل موضوعی که میخواد بگه. دقیقا زمانی که دقیقا مثل وقتی که اینو خودمون هم شاید گاهی تجربه کرده باشیم دیگه، که وقتی احساس میکنیم که وقتی سرمون شلوغه بیشتر بامون کار دارن، ولی وقتی که اصطلاحا میگن خیلی در دسترس بقیه‌ای، برای همه کار وقت داری، نمیدونم هیچ کاری انگار خودت نداری، یه تصور بقیه هست و این شکلی شکل میگیره که این آدمه هست دیگه همیشه هر وقت ما بخوایم پس نمیخوایم اصلا فعلا کاری باش نداریم. اینو میخواد مطرح بکنه دیگه. ولی ببینید که یهو میاد یه مثالی میزنه از غذا دادن به یه سگی. میگه سگ را که تهی بود تهیگاه، تهیگاه یعنی عقب سگ دیگه. میگه سگی که لاغره کسی بهش غذا نمیده. همه یه سگ چاق و چله رو دوست دارن. سگی که فربه سر حال چاق و چله است همه به اون غذا میدن، همه از اون خوششون میاد. و یعنی میبینید که یهو نگاه کرده به این که آقا شرایط غذا دادن به سگ رو نگاه کرده، اینو انگار تو ذهنش گذاشته و داشته وقتی مثلا به غذا دادن به یه سگ نگاه میکرده چقدر داستان برای این ساخته. ما بعدا توی باز همین اثر فقط، یعنی تازه اصلا نیازی نیست خیلی پا رو فراتر بذاریم، توی همین اثر هم جلوتر میبینیم که چند مثال مختلف داره با سگ. یعنی تمثیل‌های مختلف، داستان‌های مختلف و برای بیان مفاهیم مختلف. و بعد به تو اینو داره میگه که ببین من چقدر پس فکر کردم به یه کار خیلی ساده، به یه موجودی که دور و بر من داره زندگی میکنه و اینو جای جای مختلف این کارو کرده. یعنی راجع به انواع حالات و روحیات آدمی چقدر نشسته و فکر کرده و تصویر داره که تونسته تو این کار استفاده بکنه. و در واقع میگم حالا کلیت چیزی که میخواست بگه همینه که میگه ببین کسی که رونق نداره کار و کاسبیش طرفدار هم نداره. اینجوری نیست که تو خیلی قضیه متناقضیه دیگه. میگه ببین مثلا وقتی که یه دوتا از میخوایم به یکی کار سفارش بدیم، میریم نگاه میکنیم ببینیم اونی که بیشتر مشتری داره ما هم بهش کار میدیم، نه اونی که مثلا هیچ مشتری نداره. چون خودش مثلا حالا این خودش هم یه تناقض ایجاد میکنه، ولی حالا کاری باش نداریم دیگه، اون بحثه دیگرتریه. و یک چیز دیگه ای که داره بیان میکنه اینه که در این حال آدمی میتونه کار و بارش رو تو جهان رونق بده و در واقع خیلی اه، سرافراز بتونه در جهان حرکت بکنه و کار و کاسبیش رونق داشته باشه که بتونه منعطف با همه برخورد بکنه، با هر کسی مثل خودش برخورد بکنه. و این اصلا نشون دهنده دورویی نمیدونه. اینش خیلی جالبه که داره میگه که بر ساز جهان نوا توان ساخت، کان راست جهان که با جهان ساخت. گردن اینجا دوباره داره نشون میده که این یه به این مفهومی مثل هوا هم فکر کرده که هوا چرا مثلا برای همه جذابه، برای که هیچ کس هوا براش بد نیست، همه به هوا نیاز دارن. گردن به هوا گردن به هوا کسی فرازد، کو با همه چون هوا بسازد. چون آینه هر کجا که باشد، جنسی به دروغ برتراشد. ببینید یه مفهوم میخواد بگه، دو تا مثال میزنه کارو در میاره. باز تأکید میکنم که چقدر در جزئیات همه چی نگاه کرده و چقدر همه چی رو به هم ربط داده. یعنی میگه ببین این که هوا برای همه خوبه، یعنی که ما میتونیم ازش اینو یاد بگیریم که ما هم باید مثل هوا بتونیم برای همه خوب باشیم، با همه بتونیم بسازیم. مثل آینه، این دروغ که میگه دروغ الزاما منفی بد الانو نداره دیگه، قبلا هم صحبت کردیم راجبش. این دروغی که میگه به معنی مجازه، به معنی غیر واقعیه. میگه که آینه رو هر جا بذاری عین همونو مجازشو میسازه. تو هم باید مثل آینه باشی، هر جا که رفتی یه چیزی از مجاز اونجا بتونی تولید بکنی و بذاری.
باز میگم این چیزهایی که اینجا دیگه کاملا میگم اینا فرم دیگه، جوری که این مثال ها رو به کار میبره، شما میتونی دونه دونه‌شو بگیری به یه تیکه دیگه از کار ربط بدی. مثلا اینجا که میگه چون آینه هر کجا که باشد جنسی به دروغ بر تراشد، بعدن که داره راجبه این که حالا میرسیم یه تیکه هایشو میبینیم، ولی داره میگه که ببین اگر پس یعنی اگر من قبول کردم که کاری که سفارش که شاه به من داده رو قبول بکنم و بسازم، به این دلیل، به دلیلی که معتقدم همچین چیزی کار خوبیه که من مثل آینه باشم. اوکی، من به من سفارش شده لیلی و مجنون رو بسازم. اولش هم میبینیم حالا تو خیلی هم یعنی دیدیم دیگه تو سرش هم میزنه، خیلی هم میگه اصلا این قصه بیخودیه، ولی تهش چون میخواد آینگی بکنه، مثل آینه باشه که هر کجا میره یه جنسی رو به دروغ بتراشه، میشینه لیلی و مجنون رو به این کیفیت مینویسه و تحویل میده. خب اینم یه بخش دیگه، یه مثال دیگهش. حالا اینجا همون جایی که گفتم که حالا داره راجع به این صحبت میکنه که این آینگی داره میکنه، در واقع راضی میشه لیلی و مجنون رو بسازه، به خاطر اینه که داره صفت آینگی رو در خودش بیدار میکنه و با اون صفت داره کارو مینویسه، وگرنه خیلی تمایلی نداره که بشینه یه همچین چیزی رو بسازه، برای که حالا توضیح میده که میگه که این در واقع قصه خشکیه، قصه تو بیابونه، قصه هیچ ظرفیت پلات نداره. حالا این تیکش رو بخونیم یه تیکه با هم. میگه که فرزند محمد نظامی، آن بر دل من چو جان گرامی، آن نسخه چو دل نهاد بر دست، در پهلوی من چو سایه بنشست. داد از سر مهر پای من بوس، کی آن که زدی بر آسمان کوس. خسرو شیرین چو یاد کردی، چندین دل خلق شاد کردی. لیلی مجنون ببایدت گفت، تا گوهر قیمتی شود جفت. این نامه نغز گفته بهتر، طاووس جوانه جفته بهتر. خاصه ملکی چو شاه شروان، شروان چه که شهریار ایران. نعمت ده و پایگاه ساز است، سرسبز کن و سخن نواز است. این نامه به نامه از تو درخواست، بنشین و ترازنامه کن راست. گفتم سخن تو هست بر جای، ای آینه روی آهنین رای. اینجا پسرش یعنی داره میگه که من شک دارم، نمیخوام اینو انجام بدم و اینها. بعد پسرش میشینه کنارش، محمد نظامی پسرش میشینه راضیش میکنه و داره باش صحبت میکنه که میگه تو قبلا خسرو و شیرین رو گفتی، یکی دیگه هم بذار این جفت بشن و فلان و این داستانا، که حالا میگه که قبوله، ولی این حالا داره اون شک و شبهاتی که داره رو میگه دیگه. لیکن چه کنم هوا درنگ است، اندیشه فراخ و سینه تنگ است. اندیشه فراخه، خیلی فکرم درگیره، فکرم خیلی بلند داره میپره، چون میخوام آینگی پیشه کنم، ولی سینم تنگه. چرا؟ ببین چقدر قشنگ میخواد بگه. این اصلا میتونه بیاد جز دایره لغاتمون. دیدین زمانی که مثلا به خصوص بچه‌هایی که نویسندگی تجربه کردن میدونن، مثلا شما یه ایده، یه درامی به ذهنتون رسیده، بعد اینو مثلا به استادتون، مربیتون بهش میگی من یه همچین چیزی، یه همچین ایده‌ای دارم، میخوام اینو فیلمنامه کنم. اون میگه که ببین این ظرفیت پلات کمه، پلاته برای فیلم بلند راه نمیده، ظرفیت نداره، اینو برای یه فیلم کوتاه بنویسش. یا مثلا میگه ببین این فیلم بلند ازش در نمیاد، ظرفیت فیلم کوتاه هم نداره، یه داستان کوتاه خوب از این در میاد. خب اینو حالا ببین اینجا با یک کلمه تکلیف رو روشن میکنه. میگه که دهلیز فسانه چون بود تنگ. میگه دهلیز فسانه تنگه. اصلا این چقدر قضیه رو برای شما در آورده، یعنی داره اون افسانه، اون داستان رو به یه دهلیزی شبیه میکنه، بهش یه دهلیزی میده که نویسنده میره تو اون دهلیزه، حالا میخواد اونجا حرکت بکنه. خب وقتی که این تنگه، خود به خود نویسنده هم نمیتونه حرکت بکنه. دهلیز فسانه چون بود تنگ، گردد سخن از شده آمدن لنگ. میدان سخن فراخ باید، تا طبع سواری نماید. این آیت اگرچه هست مشهور، تفسیر نشاط هست از او
دور، نشاط توش در نمیاد. خیلی هم مشهوره دیگه لیلی و مجنون، خب مفصل راجع بهش صحبت کردیم دیگه، میدونید اتفاقی که افتاده اینه که این چندین نسخه قبل از نظامی وجود داره لیلی و مجنون. حالا یه نسخه هم قرار نظامی بنویسه، میگه ولی این خیلی مشهوره، اوکی، ولی نشاط توش نیست. افزار سخن نشاط و ناز است. داره راهکار میده که مثلا میتونیم اینجا حتی ببینیم که اون به دید فن نویسندگی هم چجوری نگاه میکرده به قضیه و به چه چیزهایی توجه میکرده. اینا باز میگم فرمشه دیگه، یعنی خود نظامی داره به این فکر میکنه که من قبل از اینکه بشینم اینو بنویسم داره میگه برامون که به چیا فکر کرده، تکنیک چه تکنیکایی به کار برده. افزار سخن نشاط و ناز است. من دیگه اینا رو توضیح نمیدم برای اینه که یک دور کامل لیلی و مجنون رو ما خوندیم و تفسیرش کردیم دیگه. حالا احیانا اگر شما جزء افرادی هستید که هنوز لیلی و مجنون رو خودتون نخوندین یا از طریق ویدیوهای من دنبال نکردین، ویدیو حالا یا نسخه صوتیشو دنبال نکردین، بدونید که اگر اینجا سری دارم میخونم رد میشم برای اینه که خیالم راحت یه بار مفصل راجع به اینا صحبت کردیم. افزار سخن نشاط و ناز است، زین هر دو سخن بهانه ساز است. بر شیفتگی و بند و زنجیر باشد سخن برهنه دلگیر. میگه داستان داره چیه؟ داستان میگه آقا این فقط شیفتگی دیگه عاشقیه، بقیهش بند و زنجیره. این دوتا همینجوری بخوای لخت بشینی لخت و لخت کلامو بذاری جلوی مخاطب، دلگیره، کلام ملال‌آوریه. آرایش کردن ز حد بیش، رخساره قصه را کند ریش. می‌بینید اینجا چقدر داره داستان نویسی رو هم یاد میده دیگه. میگه آب نبند تو پلات. اینجا خودتون مثلا می‌بینید یه فیلم مثلا سینمایی دیدین یا یه رمان خوندین، مثلا می‌بینین از یه جای همینجوری آب بسته بش. میگه این رخساره قصه رو کند ریش. در مرحله‌ای که ره ندانم، پیداست که نکته چند رانم. میگه برای که میگه مخاطب میفهمه. خب مخاطب میفهمه که من اگر اینو بخوام آب ببندم توش، میفهمه و که من اینجا دارم از خودم آب میبندم به داستان، در نتیجه این کار نکن. و میگه ببین اصلا اینا نه باغ و نه بزم شهریاری، نه رود و نه می نه کامگاری، اینا هیچ چیزی اصلا داستان اینا رو نداره. داستان باید اینا توش باشه تا منم حالا اونجا خودم هم یه چند تا چیز سوار بکنم. بر خشکی ریگ و سختی کوه، تا چند سخن رود در اندوه. باید سخن از نشاط سازی، تا بیت کند به قصه بازی. خب و این بود که از ابتدای حالت، که از گرد نگشتش از ملالت. میگه ایناست که از وقتی باعث میشه که یه قصه رو میخونی خوشت میاد ملال انگیز نیست، این چیزا باعث میشه که ملال انگیز نباشه. گوینده ز نظم او پرافشاند، تا این غایت نگفته زان ماند. چون شاه جهان به من کند باز، کاین نامه به نام من بپرداز. با این همه تنگی مسافت، آنجاش رسانم از لطافت. که از خواندن او به حضرت شاه، ریزد گهر نسفته بر راه. و ولی میگه که حالا اوکی، چون دیگه یه دستوری به من رسیده از طرف شاه، من مجبور میشم آینگی پیشه کنم. برمیگرده به همون حکمتی که چند تا بیت قبل راجبش صحبت کرده. من میشم مثل آینه، من میشینم. حالا ولی دیگه اینجا نظامی شاعر میاد وسط. ولی میگه با این همه تنگی مسافت، آنجاش رسانم از لطافت. که از خواندن او به حضرت شاه، ریزد گهر نسفته بر راه. این دیگه ولی خودش هم یه حالی به خودش هم میده. ولی حالا باز دوباره خیلی جالب شروع میکنه یه جوری به خودش حال میده و بعد دوباره ببینیم چی میگه دیگه، چه جوری بیان میکنه اینو. خواننده اش ار فسرده باشد، عاشق شود ار نمرده باشد. باز آن خلف خلیفه زاده، دوباره بچهش داره باش حرف میزنه، باز آن خلف خلیفه زاده، کین گنج به دوست در گشاده. یک دانه اولین فتوحم، یک لاله آخرین صبوحم. گفت ای سخن تو همسر من، یعنی لقبش برادر من. در گفتن قصه ای چنین چست، اندیشه نظم را مکن سست. هر جا که به دست عشق خوانی است، این قصه بر او نمک فشانی است. گرچه نمک تمام دارد، بر سفره کباب خام دارد. چون سفته خارش تو گردد،
پخته به گزارش تو گردد، زیبا روی بدین نکویی، وانگاه بدین برهنه رویی. کس در نه به قدر او فشانده است، زین روی برهنه روی مانده است. جان است و چو کس به جان نکوشد، پیراهن عاریت نپوشد. پیرایه جان ز جان توان ساخت، کس جان عزیز را نینداخت. جان بخش جهانیان دم توست، وین جان عزیز محرم توست. از تو عمل سخنگزاری، از بنده دعا ز بخت یاری. چون دلدهی جگر شنیدم، دل دوختم و جگر دریدم. در جستن گوهر ایستادم، کان کندم و کیمیا گشادم. راهی طلبید طبع کوتاه یا طبع کوتاه، کندیشه بود از درازی راه. میبینید داره میگه که چه جوری به چی فکر کردم و چه تکنیکی رو به کار گرفتم، از طریق چه تکنیکی رفتم و به فرم رسیدم. میگه که نشستم دنبال گوهر گشتم، کان کندم و کیمیا گشادم. یعنی میگه رفتم داخل چیز، رفتم در واقع توی معدن، شروع کردم معدن رو کندن که کیمیا پیدا بکنم. و راهی طلبی طبع کوتاه. طبع کوتاه یه بحر دیگه، یه بحر خفیفه که خیلی کوتاه، همین بحری که باش لیلی و مجنون رو نوشته داره. حتی ببین تا کجا داره راهنمایی میکنه که میگه من اومدم و به اینم فکر کردم، چون اندیشه بود از درازی راه، چون فکر میکردم که مسیر خیلی طولانیه و این داستان خیلی داستان بلندی قراره باشه. من یه در واقع یه وزن کوتاه براش انتخاب کردم که سریع کوتاه کوتاه قصه رو بگم و برم جلو. راهی طلبی طبع کوتاه، کندیشه بود از درازی راه. کوتاه‌تر از این نبود راهی، چابکتر از این میانگاهی. بحری است، حالا داره توضیح میده چرا این انتخاب کردم. چون بحری سبک ولی رونده، ماهیش نمرده بلکه زنده. ماهی میبینید باز بازی داره میکنه با معنی ماهی که اونجا بحر رو داره بحر عروضی رو به کار میبره. میگه این یه بحریه که سبکه ولی رونده است. بعد یه کاری میکنه تو معنی بحر بالا بتونی بازی بکنی باهاش. بسیار سخن بدین حلاوت، گویند و ندارد این تراوت. زین بحر ضمیر هیچ غواص، بر نارد گوهری چنین خاص. میگه تازه ببین هیچ کس هم نمیتونه مثل من، این یه بحری استفاده کردم که هیچ غواصی ولی این بحر رو نمیتونه مثل من استفاده بکنه دیگه. تازه داره در رابطه با تکنیکش هم داره پوز میده دیگه. هر بیتی از او چو رسته در، از عیب تهی و از هنر پر. در جستن این متاع نغزم، یک موی نبود پای لغزم. می گفتم و دل جواب میداد، خاریدم و چشم آب میداد. دخلی که ز عقل درج کردم، در زیور او به خرج کردم. این 4000 بیت اکثر، شد گفته به 4 ماه کمتر. گر شغل دگر حرام بودی، در 14 شب تمام بودی. ببینید چقدر قشنگ داره تکنیکال توضیح میده که من چجوری اینو نوشتم، به چیا فکر کردم، چجوری بحر استفاده کردم، این بحر رو من چجوری استفاده کردم، چرا اینو گووردم و چجوری شد که اصلا به این فکر افتادم. حتی داره نگرانی‌هاش رو قبل از اینکه داستان رو شروع کنه، نگرانی‌هاش رو بیان میکنه، چجوری به پلات قصه فکر کرده، چجوری میگم دقیقاً از تکنیک داره رد میشه دیگه. و الاخر که میگه که 4 ماه هم زمان از من گرفت، اگر کار دیگه ای نداشتم این کار 2 هفته بود. و تاریخش هم میگه و میره جلو. بعد میاد حالا یه جای دیگه خیلی بامزه تر، داره راجع به این داره بچهش نصیحت میکنه و اینم برام جالب بود که شما هم بهش توجه بکنید. داره بچهش نصیحت میکنه که بچه خوبی باشه، نمیدونم برو دنبال کار درست حسابی و فلان اینا. و اینجا میبینیم که میگه چی؟ میگه در شعر مپیچ و در فن او، چون اکذب اوست احسن او. اینجا چقدر داره به خیال پردازی اشاره میکنه. میگه ببین حالت شعر وقتی که به اون حالت خیلی تمام و کمال خودش میرسه، خیاله، دروغه، کذبه. خب داری کذب میبافی. پس دنبال شعر نرو. دنبال شعر بری در بهترین حالتش که برسی، تازه داری اونجا خیلی کامل و تمام و کمال داری دروغ میگی، داری کذب میگی.
و در واقع چی میگه، حالا یه چیز دیگه هم هست، دو تا علت داره. یکیش اینه که داری دروغ خیال و اینا سر هم میکنی. دلیل دومش چیه؟ دلیل دومش اینه که زین فن مطلب بلند نامی، کان ختم شده است بر نظامی. میگه من رفتم نظامی تهشو زده، تو دیگه اسمت امکان نداره از نظامی بلندتر بشه، امکان نداره بتونی از من جلو بزنی، چون من این فن رو یه جوری پیش بردم که دیگه قله‌شو زدم. نظم ارچه به مرتبت بلند است، آن علم طلب که سودمند است. خیلی حالا ببین چه علمی جالبه براتون. در جدول این خط قیاسی میکوش به خویشتن شناسی، تشریح نهاد خود در آموز، کین معرفتی است خاطر افروز. پیغمبر گفت علم و علمان، علم الادیان و علم الابدان. عملا داره بهش میگه پیغمبر گفته که ما دو تا علم بیشتر نداریم، یه علم ادیان داریم، یه علم ابدان داریم، که ابدان یعنی بدنا دیگه، پزشکی. که داره بهش میگه که اون موقع هم نظامی هم میخواسته بچه شد که خودش دیگه قله شعر و شاعریه، داره به بچهش توصیه میکنه بابا جان برو یا فقه بخون یا پزشکی. در ناف دو علم بوی طیب است، وان هر دو فقیه یا طبیب است. می باش طبیب عیسوی هوش، اما نه طبیب آدمی کش. می باش فقیه طاعت اندوز، اما نه فقیه حیلت آموز. اینجا خودش داره نشون میده که از همون زمان هم ما دو دسته فقیه مختلف داشتیم، یه فقیه هیلگر و حقه‌باز و اینا داشتیم، یه فقیهی بود که دنبال طاعت و اینا بود. گر هر دو شوی بلند گردی. از این دوتا شدی، یکی این دوتا شدی، دیگه به جای خوبی رسیدی، پیش همه ارجمند گردی. اینم جایی بود که گفتم خوبه بهش اشاره بکنم. و اینجا حالا یه وقتی اونجایی که مجنون رو بر میدارن و میبرن به سمت خونه کعبه، باباش درش میداره میبرتش اونجا خونه کعبه که در پناه خونه کعبه این دعا بکنه و خدا عقلشو بهش برگردونه و حال و روزش خوب بشه. اینجا یه کاری میکنه که حالا تکنیک خالیه، کلمه حلقه رو رستشو میکشه، اما اینو صرفاً برای این که به شما نشون بده در واقع تکنیکشو به رخ بکشه این کارو نمیکنه، میذاره درست جایی که باید این حلقه رو میاره و تمام میگم رسی که از حلقه میتونه بکشه رو اینجا میکشه. اینو میتونست هر جای دیگه هم این کارو بکنه دیگه، یعنی نشون بده یه جای وسط کار. این اونجاست که میگم تکنیک باید در خدمت اون فرمه باشه دیگه، وگرنه همینجوری تکنیک نمه، مثل اینه که مثلا دیدین یه نوازنده مثلا تار یه جایی یه تکنیکی رو استفاده میکنه که به جای تو ذوق نمیزنه، قصد خودنمایی نداره، در خدمت اثرش اون تکنیک رو داره به کار میگیره. ولی یه وقتی هم هست یه نوازنده ای رو سازش آکروبات بازی میکنه دیگه، فقط میخواد به شما نشون بده که ببین من چقدر خوب میتونم از این ساز استفاده کنم و چقدر من تکنیک دارم، بیاین کف کنین از تکنیکم. اون اصلا خود به خود از اثر میزنه بیرون. اینجا هم همینه، جاهای مختلف کلمه‌های مختلفی رو آورده که رس کلمه رو کشیده، ولی اینجا یعنی همش سر جای خودش این کارو کرده. یهود این حس به تو دست نمیده موقع خوندن که نگاهی میخواسته اینجا به من بگی که ببین من میتونم اگه بخوام. و ببینیم چیکار میکنه، یه دور میخونمش که حالا مجنون رو برداشته و بعد ببین چقدر یعنی تمام میزانسن و تمام چیدمان صحنه‌ای که اتفاق میفته توی داستان و اون سکانسی که داره پدر مجنون رو برداشته میبره به سمت خونه خدا، به سمت خونه کعبه، میبینی که چقدر همه عناصر داستان، از شرح صحنهش، از نمیدونم حالا اینا اصطلاحات جدیده دیگه، مثلا اونجا که قطعا نظامی به این فکر نمیکنه من یک شرح صحنه بنویسم، ولی می‌بینی که چقدر فضا رو درست داره میسازه، چقدر عجیب و غریب داره این کارو میکنه که از موقعی که اینا راه میفتن مجنون ساکته و در سکوت مطلق داره مجنون میاد جلو. بابا همینجوری داره راه میره، داره خلعتی میده، داره نذر و نیاز میکنه تو مسیرش فلان اینا، به امید اینکه این بچهش حالش خوب بشه. و این
این حلقه بودن، این مثل حلقه ساکت نشسته تو مسیر داره میاد مجنون. اینجا میگم دیگه تکنیک میره تو کنار، فرمه مجنون مثل یه حلقه افتاده توی اون کجاوهی که دارن میبرنش و یهو از یه جای اون حلقه ساکت و نظامی تصویرش رو تبدیل میکنه به یه ماری که حلقه زده. یه کلمه رو باباش میگه و این حساس میشه، شاخکاش تیز میشه، مثل ماری که حلقه شده میپره، یه حلقه رو توی دیوار خونه خدا میگیره و شروع میکنه حالا اونجا حرف زدن، یهو نطقش باز میشه. ببینید که این حلقگیه خود اون سکانس داره تحمیل میکنه به شاعر، به خالق، که اینجا وقتشه که تو تا میتونی اون مفهوم حلقه رو برای مخاطب چیکار کنی؟ بولدش بکنی و انواع این حلقگی رو نشون بدی. بگرفت به رفق دست فرزند، در سایه کعبه داشت یک چند. اینجا اونجایی که دیگه رسیدن، حالا دستشو میگیره میشونه کنار، میشونه تو سایه کعبه. گفته ای پسر این نه جای بازی است، بشتاب که جای چاره سازی است. در حلقه کعبه حلقه کنده است، که از حلقه غم بدو توان رست. گو یا رب از این گزاف کاری، توفیق دهم به رستگاری. رحمت کن و در پناه هم آور، زین شیفتگی به راه هم آور. دریاب که مبتلای عشقم، و آزاد کن از بلای عشقم. اینجا مجنون چو حدیث عشق بشنید، اول بگریست پس بخندید. از جای چو مار حلقه برجست، در حلقه زلف کعبه زد دست. میگفت حلقه زلف، میبینید حالا توضیحشو میگم دادم دیگه، اینا همه رو به دیتیل، که اینجا جاشه که تو حلقه رو بیا اینجوری رستشو بکشی. در حلقه زلف کعبه زد دست، حلقه زلفش مار حلقه، نمیدونم اونجا داره میگه خود حلقه رو، حالا باز جلوتر هم بازم داره. مجنون چو حدیث عشق بشنید، اول بگریست پس بخندید. از جای چو مار حلقه برجست، در حلقه زلف کعبه زد دست. میگفت گرفته حلقه در بر، که امروز منم چو حلقه بر در حلقه عشق جان فروشم، بی حلقه او مباد گوشم. گویند ز عشق کن جدایی، این نیست طریق آشنایی. من قوت ز عشق میپذیرم، گر میرد عشق من بمیرم. پرورده عشق شد سرشتم، جز عشق مباد سرنوشتم. آن دل که بود ز عشق خالی، سیلاب غمش براد حالی. یارب به خدایی خداییت، وانگه به کمال کبریاییت، یا وانگه به کمال پادشاییت. که از عشق به غایتی رسانم، کو ماند اگرچه من نمانم. از چشمه عشق ده مرا نور، وین سرمه مکن ز چشم من دور. گرچه ز شراب عشق مستم، عاشق تر از این کنم که هستم. گویند که خو ز عشق وا کن، لیلی طلبی ز دل رها کن. یارب تو مرا به روی لیلی، هر لحظه بده زیاده میلی. از عمر من آنچه هست بر جای، بستان و به عمر لیلی افزای. گرچه شده ام چو مویش از غم، یک موی نخواهم از سرش کم. از حلقه او به گوش مالی، گوش ادبم مباد خالی. بی باده او مباد جامم، بی سکه او مباد نامم. جانم فدی جمال بادش، گر خون خوردم حلال بادش. گرچه ز غمش چو شمع سوزم، هم بی غم او مباد روزم. عشقی که چنین به جای خود باد، چندان که بود یکی به صد باد. میبینید یهو با چه شوری اینجا مجنون نطقش باز میشه، چون رمز رو شنیده. خب اینم باز یه تصویر دیگه بود. یه جای دیگه که خیلی باز تکنیک رد میشه و اصلا داستان پردازی قضیه خودشو تو فرم داره نشون میده، اون جاییه که نوفل مجنون رو میبینه، حالش اصلا نوفل هم خودش یکی از سکانس خیلی باحال، خیلی عجیب غریبه که حالا باز میگم اگر نخوندین حتما این بخش و جنگی که نوفل میکنه با قبیله لیلی رو حتما بخونیدش یا گوشش بدید. اینجا نوفل یه آدمیه که چیکار میکنه که میاد دلش برای مجنون میسوزه، میگه ببین من میرم لیلی رو با جنگ برمیدارم میارم. یه آدم فرمانده نظامیه، خیلی جنگجو و اینا. میگه که من
میرم میجنگم و لیلی رو از چنگ قبیله در میارم و به طرز خیلی عجیب غریبی مجنون خوشحال میشه. اول خیلی هم حال میکنه، خیلی هم تشکر میکنه و اصلا اینقدر شاد میشه و اصلا این کار عجیبی، اصلا ببین چه شخصیت پردازی داره میکنه نظامی اینجا، که مجنون اصلا شاد میشه از اینکه یه آدمی اومده قول داده، آدم جنگجوییه و خیلی در جنگ و اینها خیلی کارش درسته، اومده قول داده به مجنون که من میرم با جنگ لیلی رو برات میارم. حالش خوش میشه، به زندگی برمیگرده، غذا میخوره، میخوابه توی مجلس مثلا موسیقی و فلان و اینا، با نوفل شرکت میکنه و از این داستانا برمیگه مثل آدم زندگی میکنه. ولی به محض اینکه نوفل جنگش رو با قبیله لیلی شروع میکنه، علیه قبیله خودش میجنگه و اینجا میبینیم، ببین چجوری تصویرش میکنه. جنگ شده، هر کس به مصاف در سواری، مجنون به حساب جان سپاری. هر کس فرسی به جنگ میراند، او جمله دعای صلح میخواند. هر کس تللی به تیغ میکشت، او خیشتن از دریغ میکشت. میکرد چو حاجیان طوافی، انگیخته صلحی از مصافی. گر شرم نیامدیش چون میغ، بر لشکر خیش زدی تیغ. گر طعنه زنش معاف کردی، با موکب خود مصاف کردی. گر خنده دشمنان ندیدی، اول سر دوستان بریدی. گر دست رسش بودی به تقدیر، بر همسپران خود زدی تیر. گر دل نزدیش پای پشتی، پشتیگر خیش را بکشتی. می بود در این سپاه جوشان، بر نصرت آن سپاه کوشان. اینجا به طلایه رخش رانده، وانجا به یزک دعا نشانده. از قوم وی ار سری فتادی، بر دست برنده بوس دادی. وان کشته که بد ز خیل یارش، می شست به چشم سیلبارش. کرده سر نیزه زین طرف راست، سر نیزه فتح از آن طرف خواست. گر لشکر او شدی قوی دست، هم تیر بریختی و هم شست. ور جانب یار او شدی چیر، غریدی از آن نشاط چون شیر. پرسید یکی، حالا این همه کارا رو داره میکنه، داره توصیف میکنه که این، حالا دیگه جزئیاتشو نمیگم دیگه، داره هی توصیف میکنه که این چجوری داره کارشکنی میکنه، داره برای مرگ سپاه لیلی خوشحالی میکنه، به ناراحتی میکنه، برای مرگ سپاه خودش خوشحالی میکنه و اینها. و یهو یکی این وسط میبینتش، میگه آقا داداش ما اینجا داریم برای تو میجنگیم ما. پرسید یکی که ای جوان مرد، که از دور زنی چو چرخ ناورد. ما از پی تو به جان سپاری، با خصم تو را چراست یاری. خصم یعنی دشمن. میگه ما داریم برای تو جونمون رو میدیم، تو برای چی طرفدار دشمنی؟ حالا چرا؟ گفتا که چو خصم یار باشد، یا گفتا که چو، حالا تاکید بیشتری باید میخواد، گفتا که چو خصم یار باشد، با تیغ مرا چه کار باشد. میگه دشمن یار منه، دشمن معشوق منه، من تیغ بردارم براش. با خصم نبرد خون توان کرد، با یار نبرد چون توان کرد. میگه با دشمن میتونی بجنگی ولی با یار که نمیتونی بجنگی. از معرکه ها جراحت آید، اینجا همه بوی راحت آید. آن جانب دست یار دارد، کس جانب یار خار دارد. میل دل مهربانم آنجاست، آنجا که دل است جانم آنجاست. شرط است به پیش یار مردن، زو جان ستدن ز من سپردن. چون جان خود این چنین سپارم، بر جان شما چه رحمت آرم. میگه من تو خودم جون خودم رو دارم فدا میکنم براش دیگه، نگران جون شما ها. میبینید که باز شخصیت پردازی میکنه که از دیگه تکنیک رد میشه و داره به فرم میرسه جوری که کمتر کسی میتونه فکر بکنه که من برای اینکه یک وجه عجیب غریب عاشقی از این شخصیت به شما نشون بدم، میام یه نفر رو میارم تو داستان که این برای به دست آوردن لیلی یه جنگی را میندازه که طلب مجنون به در واقع اتفاق بیفته، مجنون به مطلوبش برسه، به معشوقش برسه، ولی موقعی که جنگ میشه بلند میشه میره علیه سپاه خودش خوشحالی میکنه، برای اینکه یارش اونجاست. من هر جوری باشه من تو سپاه یارم دارم میجنگم. این باز یکی دیگه از اون جاهای عجیب غریبی بود که توی داستان هست. و
حالا اینجا بعد از این که اینجا هم باز داره یه خورده دیگه شخصیت پردازی میکنه و بعد از جنگ میبینیم که باز اینجا میگم تکنیک دیگه رد میشه. شما به لحاظ تکنیکی شاید خیلی نتونین ربطا رو پیدا بکنی، اینجا دیگه میره تو فرم. یعنی شما باید تصور بکنی که وقتی که یک جنگی تموم میشه احتمالاً اسیر گرفتن دیگه. حالا این مجنون هم که خودش اسیر عشقه و این اسیر عشق بودنه با اسیرایی که بعد از اون جنگه داره اتفاق میفته هر جای دیگه باشه ما خیلی گیر بهش نمیدیم که مثلا مجنون یهو خودش رو اسیر عشق میبینه، ولی جنگ رو هم میاره وسط. جنگ هم به دلیل اینکه پر از اسیره باز قرابت معنایی ایجاد میکنه. یعنی به ما میگه که ببین الانی که بعد از جنگ نوفل که با اون وضعیت حالا جنگ تموم میشه و بعد بزرگای قبیله لیلی میان با نوفل صحبت میکنن و نوفل هم مثلا بیخیال میشه یهو، بعدش که بعد جنگ مجنون راه میفته میره، حالا بعد جنگ داره به این فکر میکنه برم اسیر آزاد کنم. چه اسیری؟ میبینه که آقا لیلی هم اونجا تو دست قبیله‌اش، هم قبیله‌اش اسیره، منم اسیر عشقم، حالا به نیت این برم اسیر آزاد کنم. باز این تو فرهنگ ما هم هست، فرهنگ هم خیلی جای دیگه هم هست، این که مثلا در راستای مثلا حمایت یا در راست یا مثلا به یاد اسیرای جنگی، به یاد مثلا چه میدونم کشته شده های جنگی، به یاد کسایی که مثلا میگن اسیر خاک شدن، به یاد یا در مثلا در مدح آزادی میان چیکار میکنن، مثلا کبوتر آزاد میکنن، یه سری حیوان آزاد میکنن تو طبیعت و اینا. دقیقا مجنون هم داره همین کارو میکنه، منتها اونجایش که دیگه میگم از تکنیک رد میشه، فرم داره اتفاق میفته، اینه که این بلافاصله بعد جنگ با نوفل اینا داره میاره. یعنی بعد جنگ ذهن ناخودآگاه آماده است که موقعی که میخواد حالا یه وجهی از شخصیت مجنون به ما معرفی بکنه، میاد چه وجهی رو معرفی میکنه؟ وجه اسیر آزاد کردنشو، که این داره میره میگرده، اول اسبشو میده، بعد نمیدونم مثلا یه جوری راضی میکنه شکارچیا رو که یکی آهو گرفته یکی گوزن گرفته، میاد اینا رو میده میره، اصلا براش مهم نیست که به بهای آزاد کردن اونا رو پرداخت میکنه میره. مثلا اولش و در واقع داره در اون حیوانایی که داره آزاد میکنه، حالا اینجا هم باز یه فرم دیگه اتفاق میفته دیگه. ما همیشه چشم یار رو توضیحشو دادم اونجا، همیشه چشم یار رو تشبیه میکنیم به چشم آهو دیگه، به خاطر که چشم آهو معتقدیم که چشم زیبایی داره و اینها، خیلی چشم درشته فلان، زیبایی شناسیش هم میتونیم بررسی بکنیم. چشم معشوق هم همیشه به چشم آهو تشبیه شده. حالا اینجا داره برعکس میاد، اینجا داره در واقع اون چیزی که ما برای تشبیه استفاده میکنیم و میبینه، میره یادش میفته به اون چیزی که ما تشبیه کردیم. یعنی چشم آهو رو دیده یادش به چشم یار افتاده، در حالی که همیشه این تصویر برعکس دیگه. اینجا میشه شوخی با تکنیک، این اون جنسیه که تکنیک رو ما ازش با اشراف رد شدیم. یعنی تکنیک دیگه برای مثلا نظامی بازیچه است قشنگ. اینجا که داره میره یه آهوی رو میبینه که اسیره، میره جلو با صیادش صحبت میکنه، میگه چشمش نه به چشم یار ماند، رویش نه به نوبهار ماند. ما قبلا کلی دیدیم، یا حالا قبلا بعدا اینا میبینیم که کلی روی چهره معشوق رو به باغ بهاری داره تشبیه میکنه و میگه نگاه کن این حیوانی که من اونو تشبیه میکنم باهاش، خود حیوانه است، این اصل چیزه، این مشبهون به در واقع، اگر بخوایم از ادات تشبیه و اینا استفاده، از اجزای تشبیه استفاده بکنیم، که میگه که این آهو همیشه مشبهون به بوده، ولی الان من دارم مشبهون به رو میبینم، دارم میبینم که اون یارو که اون یاری که من بهش تشبیه میکردم اینو، ببخشید اون آهویی که همیشه به یار یاری که همیشه به آهو تشبیهش میکردم، حالا دارم آهو رو میبینم ولی یادم به یارم میفته. و داره بهش میگه که ببین او ماند و یکی دو آهوی خورد، صیاد برفت و بارگی برد، میداد ز دوستی نه ز افسوس، بر چشم سیاه آهوان بوس،
کین چشم اگر نه چشم یار است، زان چشم سیاه یادگار است. بسیار بر آهوان دعا کرد، وانگاه ز دامشان رها کرد. به یاد معشوق دعاشون کرد و رهاشون کرد. میره جلوتر، حالا یه گوزنی رو میبینه توی دام افتاده و این گوزنه حالا یه چیز دیگه، یه موضوع و مضمون دیگه، به یه دلیل دیگه ای دوباره اونو این گوزنه مجنون رو یاد معشوقش میندازه. مجنون چو رسید پیش صیاد، بگشاد زبان چو نیش فصاد. کی چون سگ ظالمان زبون گیر، دام از سر عاجزان برون گیر. بگذار که این اسیر بندی، روزی دو کند نشاطمندی. زین جفته خون کرانه گیرد، با جفت خود آشیانه گیرد. آن جفت که امشبش نجوید، از گم شدنش تو را چه گوید؟ کی آن که تو را ز من جدا کرد، مأخوذ مباد جز بدین درد. صیاد تو روز خوش مبیناد، یعنی که به روز من نشیناد. میگه نگاه کن، این تو این گوزنه رو گرفتی، یه معشوقی داره یا یه عاشقی داره، یه جفتی داره. به هر حال اگر امشب این جفتشو نبینه، میگه چی؟ میگه به خاطر این گم شدنه، این سرگشتگی، حال خودشو در واقع داره، خودشو لیلی رو میبینه تو این سیت دیگه. داره میگه ببین این اسیر شده. اسیر نتیجهش چیه؟ نتیجهش اینه که یکی اونجا تنهاست، یکی اینجا تنهاست. میگه اونی که تو رو اینجا میبینه، اونی که معشوقش رو اینجا میبینه شروع میکنه تو رو نفرین کردن، باعث و بانیش رو نفرین میکنه ها. اگر میتونی ولش کن بره، که این در واقع چیز میشه. بعد میره جلوتر، حالا ببین یک بار دیگه توی هر چی میبینه در واقع فرمه داره اینجوری اتفاق میفته دیگه. از جنگ برگشته، از جنگ نوفل برگشته، حالا داره همینجوری هی این حیوونا رو میبینه و باهاشون شروع میکنه همزاد پنداری کردن. خب فرم چند تا چیزه، میدونین فرم کارکردش اینجوریه، مثل یه کپسولیه. این عروسک‌ها یا این چیزا رو دیدین، این مثلا تیشرتای کوچیک که یه جوری پرسش میکنن، مثلا یه توپ این قدی میگیرین، بعد این مثلا پلاستیکشو باز کنی یا بندازیش تو آب، مثلا این بزرگ میشه یا میشه یه تیشرت خیلی بزرگ یا یه حوله خیلی بزرگ از توش در میاد. یا مثلا یه عروسکایی هست توی کپسوله رو میندازی تو آب، مثلا یه عروسکی از توش در میاد. فرمم اینجوریه، یه کپسول فشرده‌ایه از اطلاعات که تو هر چقدر وایسی روش و بررسیش بکنی، هی اطلاعات از توش میریزه بیرون. حالا اینجا دقیقا میبینید که اولا از جنگ برگشته و هم در واقع نزدیک بودن از جنگ برگشتن و مفهوم اسیر آزاد کردن. بعد توی اسیر آزاد کردن ها آهو میبینه و گوزن رو میبینه و اینها، که هر کدوم به یک دلیلی خودش یادش میاد که حال خودش و معشوقش رو توی اون اسیرا میبینه و آزاد میکنه. بعد کم اینجاها جاییه که دیگه کاملا داره از زندگی آدمیزادی خارج میشه. مجنون داره کاملا از خوی انسانی دور میشه و زندگی با مناسبات انسانی رو داره میذاره کنار و کم کم هرچی بیشتر میره جلو، بیشتر به حیات وحش داره برمیگرده. و اینجا داریم میبینیم که چجوری شروع میکنه. اول با عقل انسانی اول همزاد پنداری میکنه با اینا و هر حیوانی میبینه خودشو تو به حیوونا نزدیکتر میبینه. به حال آهو اونجوری میبینه، به حال گوزن اونجوری میبینه، حالا یکی دیگه‌ش هم میبینه. اونجایی که میره زیر درخت میبینه یه زاغی اون بالا رو درخت نشسته و اون سیاه بودن پر زاغ رو به حال خودش، یعنی یه عزایی از توش بهش میرسه و این عزایی رو درک میکنه از زاغ، که حالا داره باش دیالوگ میکنه. میگه این عزایی که تو داری برای چیه؟ گفت ای سیه سپید نامه، از دست کی سیاه جامه. شبرنگ چرا ای شب افروز، روزت چه شد سیه بدین روز. بر آتش غم منم تو جوشی، من سوگ زده سیه تو پوشی. گر سوخت دل نخام رایی، چون سوختگان سیه چرایی. ور سوخته وار گرم خیزی، از سوختگان چرا گریزی. شاید که خطیب خطبه خوانی، ببخشید، شاید که خطیب خطبه خوانی، پوشید سیه لباس از آنی.
زنگی بچه کدام سازی، هندوی کدام ترک تازی. من شاه مگر تو چتر شاهی، گر چتر نیی چرا سیاهی. خب اینجا دوباره میگم ببینید که داره اینقدر دلیل مختلف چیز میگه، مثلا این همه تو برای چی سیاهی، دلیل نداره تو سیاه باشی. حالا داره بررسی میکنه، فکر کرده، اینجا میبینید دیگه که میگم در چقدر در جزئیات مختلف زندگی فکر کرده و تصویر داره آماده که بتونه سر ضرب استفاده بکنه. داره به این فکر میکنه که ببین اینی که یه نفر سیاه باشه یا یه چیزی، حالا نه یه نفر، یه چیزی سیاه باشه یا یه کسی سیاه بپوشه یه سری دلیل داره دیگه، بیشتر از اون دلیل نداره. و میگه تو چرا اه، سیاه پوشیدی، مگه ایناست؟ مثلا واعظی، میگه خطیب خطبه خوانی، مگه مثلا مداحی روزه خونی مگه که سیاه پوشیدی؟ نمیدونم. یا اگه نه، اگه مثلا من پادشاهم مگه تو چتر پادشاهی دیگه، مثلا اون چتر پادشاه که سیاه بوده. و میبینیم که اینجا داره توجیه میکنه، اصلا داره توضیح میده کارکرد عقل مجنون زمانی که داره از عقل انسانی دور میشه و به عقلی که در، یا اون عقل، یا میشه گفت اون فهم و دانشی که در طبیعت وجود داره، داره کم کم از اون عقل خودشو میکنه و به عقل طبیعت داره نزدیک میشه. اینجا داریم میبینیم که چجوری دیگه از آدم‌ها، مثلا با هیچ کدوم از آدم‌ها نمیتونه ارتباط بگیره، کاملا داره دور میشه دیگه. یعنی دیگه با حتی با پدر مادرش هم درست نمیتونه دیالوگ برقرار بکنه، برای که دیگه اونا، نه اونا اینو درک میکنن نه این اونا رو درک میکنه. هیچ کسی نمیتونه با مجنون ارتباط بگیره، برای اینکه مجنون داره برمیگرده به اون حالت عقل وحشی بودنش، که دیگه در واقع عقل نیست دیگه، داره به وحشی بودنه برمیگرده و دیگه میگم هیچ عقلی ازش نمیمونه. و حالا این در واقع اینجا، حالا میبینیم که اونجا اسیر داشت آزاد میکرد دیگه، ولی در یه سکانس جلوترش یه پیرزنی میاد که یه مردی رو، یه دیوونه‌ای رو، یه زنجیر بسته به گردن یه دیوونه‌ای داره میگردونتش. مجنون اونجا چی میشه؟ اونجا اون در واقع این اسارت و یک حالت اون کانسپتی که توی اون به نام خدا بود دیگه، که میگو ببین مرگ منو به تو میرسونه، من هیچ ابایی ازش ندارم. در نتیجه این مرگ، آدم اسیر مرگ دیگه، تو که از مرگ نمیتونی رها بشی، هیچ کس نمیتونه از مرگ رها بشه. در نتیجه ما به این مضمون اسیر مرگیم و مرگ ما رو شکار کرده بالاخره یه روزی، یا یه روزی شکار میکنه. حالا اگر با دو تا مفهوم مختلف، که اگر همه روزه ما در اسیر مرگ نباشیم، بالاخره یک لحظه ای ما حتما شکار مرگ خواهیم شد دیگه. اینجا داره میگه ببین، و مرگ، گفت قبلا دیگه، مرگ چیزیه که به معشوق میرسونه آدم رو. حالا اینجا تو این سکانس داره اینو چجوری داستانشو تصویر میکنه. داره میگه که ببین مجنون رفته تو، افتاده تو کوچه خیابون، حالا یک احتمالی داده، یه پیرزنی دیده یه زنجیر به گردن یه دیوونه بسته داره میگرده. مجنون احتمال میده که اگر خودشو اسیر این زنجیره بکنه، معنیشو بگیم یعنی آماده مرگ بشه، احتمال داره بره دم خونه لیلی هم دم خونه معشوق هم بگرده. در نتیجه فقط به احتمال اینکه میتونه بره تو کوی لیلی و اونجا در خونه لیلی رو بزنه و ببینتش لیلی رو، چه اتفاقی میفته؟ خودش دستی دستی به این پیرزنه پیشنهاد میده که بیا چیز کن، بیا منو به جای این مرد، این دیوونه رو آزاد کن، منو زنجیر کن. خب میبینید که هم مفهوم اولی رو به کار میگیره، هم باز داره کاراکتر مجنون رو به ما معرفی میکنه و چقدر هم دیگه بیخلل، یعنی دیگه داره کارای محیرالعقول انجام میده و در واقع معنی میشه به این کرد که مجنون اصلا آماده است که هر جوری بمیره که به معشوق برسه. مجنون ز سر شکسته بالی، در پای زن اوفتاد حالی. کین سلسله و طناب و زنجیر، بر من نه از این رفیق برگیر. کاشفته و مستمند ماییم، او نیست سزای بند ماییم. می گردانم به روسیاهی، اینجا و به هر کجا که خواهی.
هرچان به هم آید از چنین کار، بی شرکت من تو راست بردار. چون دید زن این چنین شکاری، شد شاد به این چنین شماری. اینم اونجایی که داریم میبینیم که این تعبیر اسارت و در واقع چجوری به کار میگیره نظامی، و مهمتر از مضمون و کانسپت اسارت، چجوری مجنون داره عقل وحشی شدهشو داره به کار میگیره و تو همه چی کم کم داره معشوق رو میبینه. تو آهو میبینه، تو گوزن اسیر میبینه، تو یه احتمال یه زنجیری به گردن یکی، این یهو اونجا احتمال رسیدن و نزدیک شدن به لیلی رو میبینه. زاغو میبینه که میگه باش صحبت میکنه، میگه تو من به مصیبت نشستم، من عاشق شدم، تو هم مگه عاشق شدی که سیاهی؟ یعنی باز تو همه چی داره یه دلیل این شکلی پیدا میکنه. جای دیگه که بعد راجع به فرم این داستان، فرم این لیلی و مجنون صحبت بکنیم، جاییه که حالا مجنون در ادامه اون صحبت کردن با زاغ و اینکه خوابش میگیره و فلان اینا، در ادامهش یهو رو به آسمون میکنه که شروع کنه با اول با ناهید و مشتری و اینا صحبت کردن، بعد همه رو ول میکنه میره سراغ اصل کاری، با خود خدا صحبت میکنه که بعد اونجا یه اتفاق مثبتی براش میفته. که اونجا یه اتفاقی میفته، که میگم مجنون، نظامی یهو داستان رو ول میکنه. اگه در جریان نیستید اینه داستان، که داستان همه ماجرا رو ول میکنه، یهو به صورت خیلی مفصلی میشینه داستان نجوم آسمون و حالا هرچی داستان سرایی و تمثیل و مثال و افسانه و فلان و اینا راجع به زمین و زندگی دور و برش میدونه، همون قدرم داستان و این چیزا راجع به آسمون هم میدونه. یعنی راه میفته راجب از این ور آسمون شروع میکنه توصیف کردن، میره راجب منطقه البروج صحبت میکنه، راجب تمام صور فلکی صحبت میکنه، بعد قصه هایی که پشت این صور فلکی از در واقع توی نجوم کلاسیک همه اونا رو میاره، بعد از دل اونا تازه قصه و استعاره و تمثیل و فلان و اینا در میاره. یه جا خیلی کار بامزه میکنه، حالا اونجا رو میخوام. خود همین که به اندازه خودش حیرت انگیز هست که وسط لیلی و مجنون یا کورس نجوم گذاشته، ولی یه جاش یه بیتی داره که خیلی کرشندو به قول موزیسینا یه جوری دوتا پارتی که داره راجبش صحبت میکنه رو به هم وصل میکنه. اینجوری شروع میکنه: رخشنده شبی چو روز روشن، رو تازه فلک چو سبز گلشن، از مرسله های زر حمایل، زرین شده چرخ را شمایل. سیاره به دست بند خوبی، بر نطع افق به پای کوبی. بر دیو شهاب هربه رانده، بر دیو شراب هر ببخشید بر دیو شهاب هربه رانده، لا حول ولا ز دور خوانده. از نافه شب هوا معنبر، و از گوهر مه زمین منور. زان گوهر و نافه چرخ ششتاق، بر زیور و عطر کرده آفاق. پر زیور و عطر کرده آفاق، انجم صفت دگر گرفته، زیبندگی ز سر گرفته. صد گونه ستاره شباهنگ، بنموده سپهر در یک اورنگ. کرده فلک از فلک سواری، رویینده ز قطب را حصاری. فرقت به یزک جنیبه رانده، کشتی به جناح شط رسانده. پروین ز حریر زرد و ازرق، بر سنجق زر کشیده بیرق. مه گرد پرند زر کشیده، پیرایه از قصب کشیده. گفتی ز کمان گروهه شاه، یک مهره فتاد بر سر ما. اینجا آسمون رو داره توصیف میکنه، حالا برای که طولانی خیلی نشه دیگه جزئیاتشو خب طبعا نمیگم، داریمش جزئیاتشو. یهو ولی اینجا شروع میکنه عظمت آسمون رو میبینه، میخواد تصمیم میگیره یهو این وسط یه حال اساسی هم به کی بده؟ به پادشاه بده. یهو شروع میکنه از عظمت آسمون شروع میکنه تشبیه میکنه به عظمت شاه این وسط. خب میگه حالا داره توصیف میکنه فلان، یهو میرسه به ماهو میبینه اون بالا، شروع میکنه راجع به آسمون، قبلش راجع به خیلی تخصصی داره راجع به آسمون و ستاره ها و اینا صحبت میکنه، یهو ماهو میبینه. میگه این ماه نگاه انگاری که ز کمان گروهه شاه، ز کمان گروهه شاه یک مهره فتاد بر سر ما. انگاری که این گروهه یه چیز گرد و اینا منظورشه دیگه. میگه که این ماهو نگاه کن، انگاری که این پادشاه تصویر عوض میکنه، سویچ میکنه رو
حال دادن به پادشاه، میخواد داره چیز میکنه دیگه، بالاخره اسپانسر این قضیه، اسپانسر لیلی و مجنون پادشاه دیگه، اصلا به سفارش شروانشاه داره مینویسه. حالا اینجا یه حالی به شاه میده، میگه که چی، انگاری که این ماهی که تو آسمونه یه کمان شاه، یه توپی، یه گویی پرت کرده رفته افتاده اون بالا، اینقدر مثلا شاه عظیمه و اینا. یا شکل عطارد از کمانش تیری است که زد بر آسمانش. باز دوباره داره میگه که انگار این عطاردی که تو آسمونه که کمان داره، این انگار پادشاه تیر انداخته. باز دوباره همینجوری هی شروع میکنه، هی میگه ببین اینی که مشتریه انگاری که مثلا در خدمت پادشاه، نمیدونم فلان فلان فلان. میاد حالا اینجاشو میگذرم ازش، یهو از شکل بروج و از منازل افتاده سپهر در زلازل. اینجا دوباره اینقدر قشنگ دوباره سویچ میکنه و برمیگرده تو کانسپتی که آسمونه دیگه، پادشاه رو از گردونه خارج میکنه. و چجوری یه بیتی میذاره اینجا، از شکل بروج و از منازل. که بروج چیه؟ بروج همون منطقه البروج دیگه، برج ها، ماه ها، صور فلکی هایی که ماه رو دارن نشون میدن. منازل چیه؟ منازل تو آسمون نگاه بکنی، منازل القمر اون جاهایی هن که صورهای فلکی هن که ماه روش قرار میگیره و جای ماه رو باهاش تعیین میکنن. خب بیا زمینیشو نگاه بکن، از شکل بروج و از منازل، بروج جمع برج ها، برج های پادشاه و منزل های پادشاه، اینقدر عظیمه که در سپهر زلزله افتاده. اینجا دوباره از مفهوم اونجا جایی که دیگه هی داره چیز اون اجرام آسمانی رو به عظمت و شکوه شاه ربط میده، اینجا دوباره یه بیتی میذاره که این بیت دو پهلوه که ما بتونیم فید بدیم و بریم دوباره شروع کنیم بریم راجب آسمون و نجوم و اینا خوندن. خیلی این دیگه، این میگم اینا باز جاییه که باز فرمه. یه جای دیگهش که باز باید خیلی بهش دقت بکنین، در مسیر خوندنش باید اینو دقت بکنین، جاییه که اول سکانس های مختلف شروع میشه که یه شبیه یا یه روزیه و میخواد در واقع به انواع شکل‌های مختلف داره راجع به این صحبت میکنه که در واقع ما صبح رو داریم، شب رو داریم و به شکل‌های مختلف. خب و اینجا سلطان سریر صبح خیزان، سرخیل سپاه اشک ریزان، هر روز که صبح بردمیدی یوسف رخ مشرقی رسیدی، روزی که هوای پرنیان پوش خلخال فلک نهاد بر گوش، سیما به ستاره ها در آن صرف شد ز آتش آفتاب شنگرف. خب اینا باز داره روز رو توصیف میکنه و شب هم داره، شب هم اینجا هم هست دیدیم. فقط اینو خواستم اشاره بکنم موقعی که دارین لیلی و مجنون میخونین به این توجه بکنید که چقدر این به طلوع، به صبح و به شب توجه کرده و چقدر حالت مختلف داره، چقدر حالات مختلفی داره برای اینکه بتونه بگه صبح شد، در حالی که خیلی ساده میتونه بگه صبح شد، خیلی ساده هم میتونه بگه شب شد، ولی هر باری که داره اینا رو میگه یه شکل مختلف، یه شکل متفاوتی میگه. حالا اینجا یه کاریه که واقعا حیرت انگیز این کارو میکنه. این تا اینجا تقریبا خیلی چیزایی که آوردم به ترتیب آوردم، اینجا یه خورده ترتیب به هم خورد برای که میخواستم این دوتا رو کنار هم بتون معرفیش بکنم، راجبش صحبت بکنم و با هم ببینیم که چه شاهکاری میکنه نظامی اینجا. دو جا لیلی رو به دیتیل، ظاهر لیلی رو به دیتیل توصیف میکنه. یکی اون جاییه که ما در واقع داستان اینجوریه که اینا عاشق هم شدن، پلاتو کوتاه براتون بگم، اینا عاشق هم شدن و یهو عشقشون سر باز کرده، بقیه خبردار شدن و باعث آبروریزی شده و کاری که میکنن اینه که دیگه لیلی رو نمیذارن بره از خونه بیرون. لیلی رو دیگه بهش میگن تو نمیخواد بری مدرسه و لیلی محبوس میمونه تو خونه و از اون دور میشه. اینجا که ما اینو میبینیم، یعنی داستان این اطلاعات رو به ما میده که دیگه که لیلی رو دیگه تو خونه حبس کردن و دیگه مدرسه نمیاد، ما دیگه با مجنون، در واقع داستان با مجنون پیش میره، ما مجنون رو میبینیم.
حال و احوال مجنون و عاشق شدنش حالش بدتر میشه، اول تو کوچه و بازار میگرده، بعد بیابونگرد میشه، حالش نزارتر و نزارتر میشه میاد جلو، یهو کات میده. حالا میخواد به ما برگرده بگه که خب حالا مجنون رو ولش کن، بیا ببینیم لیلی چه حالیه. لیلی لیلی هم دیگه چند سالی میگذره دیگه، چند سال به همین منوال میگذره و مجنون حالش خرابه و اینا. لیلی از بچه مدرسه‌ای تبدیل شده به یه دختر نوجوونه که داره بالغ میشه. خب یهو حالا اونجا شروع میکنه داره توی بلوغ چه اتفاقی میفته؟ انگاری که داره فصل زندگی عوض میشه و بهار تازه اونجا تازه از بچگی در میاد، تبدیل به یه نوجوون خوش بر و روی مثلا چیزی میشه دیگه، خیلی تر و تازه و اینایی میشه. اونجا نظامی میاد چیکار میکنه؟ یک جوری، و تو چه فصلی هم هست؟ از قضا فصل بهاره، چون اون فصلی که یهو برمیگرده لیلی رو میخواد راجبش صحبت بکنه، همون فصلیه که لیلی قراره با اطرافیاش بلندشن جمع کنن برن بستان و مثلا بهار و اینا رو ببینن، میخوان برن توی باغ و راغی بگردن. و اونجا یه جوری داره بهار رو توصیف میکنه، توصیفایی رو به کار میگیره که تو با یه خورده دستکاری، یعنی یه خورده دستکاری که نمیخواد، یه خورده ذهن تو جا به جا بکنی، میبینی اینا همون توصیفایی هن که تو میتونی برای صورت معشوق هم به کار ببری، برای صورت لیلی هم میتونی اینا رو به کار ببری. یعنی باغ و بستانی که داره توصیف میکنه، صورت لیلی هم همون باغ و بستانه. چون پرده کشید گل به صحرا، گل در اومده دیگه، شد خاک به روی گل مطرا، خندید شکوفه بر درختان، چون سکه روی نیک بختان، از لاله سرخ و از گل زرد، گیتی علم دورنگ بر کرد، از برگ و نوا به باغ و بستان، با برگ و نوا هزار دستان، سیرابی سبزه های نوخیز، از لولو تر زمرد انگیز، لاله ز ورق فشاد شنگرف، افتاده سیاهیش بر آن حرف، زلفین بنفشه از درازی، در پای فتاده وقت بازی، غنچه کمر استوار می کرد، پیکان کشی ز خار می کرد، گل یافت ز طبرق حریری، شد باد به گوشواره گیری، نیلوفر از آفتاب گل رنگ، بر آب سپر فکند بی جنگ، سنبل سر نافه باز کرده، گل دست به دو دراز کرده، شمشاد به جعد شانه کردن، گلنار به نار دانه کردن، نرگس ز دماغ آتشین تاب، چون تب زدگان بجسته از خواب، خورشید ز قطره های باده، خون از رگ ارغوان گشاده، زان چشمه سیم که از سمن رست، نسرین ورقی که داشت می شست، گل دیده به بوس باز می کرد، چون مثل ندید ناز می کرد، سوسن نه زبان که تیغ در بر، نی غلطم که تیغ بر سر، مرغان زبان گرفته چون زاغ، بگشاده زبان مرغ در باغ، دراج ز دل کبابی انگیخت، دراج ز دل کبابی انگیخت، قمری نمکی ز سینه می ریخت، هر فاخته بر سر چناری، در زمزمه حدیث یاری، بلبل ز درخت سر کشیده، مجنون صفت آه برکشیده، گل گل چون رخ لیلی از عماری، بیرون زده سر به تاجداری، در فصل گلی چنین همایون، لیلی ز وثاق رفت بیرون. توصیف بهار رو دیدیم دیگه، بهاری رو توصیف کرده که ما عیناً میتونیم لیلی رو تصور بکنیم، در واقع اون جایی که یه موهایی از سر بلوغ رویده روی صورتش که جز زیبایی شناسی اون دوره است میدونیم، و نمیدونم اینجا زلفین بنفشه از درازی، در پای فتاده وقت بازی، موهای بلند معشوق رو میتونیم تصور بکنیم. غنچه کمر استوار میکرد، غنچه خود لیلی که حالا کمر استوار میکنه دیگه، وقتی که میخواد باز بشه خب ایستاده باز میشه، پیکان کشی ز خار میکرد، خار چشم در واقع اون خاری که معشوق پرت میکنه چیه؟ مژست دیگه، مژگانشه دیگه، و پیکان کشی ز خار میکرد، همون داره گل رو میگه، انگار گل پا شده مثلا حالا خار هم در آورده، ولی معشوقم اون پیکانی که از چشمش میزنه اونم تیرشه دیگه.
و میایم جلوتر میبینیم که این حالا باغ رو داره توصیف میکنه، باغ بهار رو داره توصیف میکنه، ولی ما صورت و تن و بدن لیلی هم در این توصیف میبینیم، به بهار داریم میبینیمش. یه کار دیگه این وسط میکنه که حیرت انگیزه. این فصل قبل از فصلیه که نوفل وارد داستان میشه و اینجا یه جای خیلی ریزی، یکی دو جا، دو سه جا اشاره به جنگ هم میکنه. غنچه کمر استوار میکرد، پیمان کشی ز خار میکرد. میاد جلوتر: نیلوفر از آفتاب گلرنگ، بر آب سپر فکند بی جنگ. خب اینجا راجع به جنگ و یه کوچولو تصویر جنگ هم میده. خود به خود هم ذهن خودش انگار آماده است، ناخودآگاه هم ذهن ما رو آماده میکنه که وقتی جنگ شد یا بگیم جنگ از کجا آمد، نه تو داستان بوده جنگ هم. خب حالا این خب خیلی حیرت انگیز، یعنی بلوغ لیلی رو داره توصیف میکنه، فصل روییدن، فصل تر و تازگی، فصل این که مثل یه قنچه، یه کودکی که مثل قنچه بوده حالا داره گل میشه، داره به بلوغ میرسه و میشکفه. این توصیف رو خوندیم با هم. حالا میاد کجا؟ میاد جایی که لیلی داره میمیره، مریض میشه، به بستر مریضی میفته و میمیره و قبل از مرگش به مادرش وصیت میکنه. اینجا چی کار داره میکنه این لامصب؟ داره همون باغی بود که قبلا توصیفش کرد و بهار بود، داشت فصل عوض میشد، فصل رویشش بود، فصل تر و تازگیش بود. اینجا داره یک باغی رو توصیف میکنه در فصل خزان، حالا منتها عیناً به همون تکنیک، عیناً به همون شکل. یعنی داره باغی رو توصیف میکنه و خزان در باغی رو توصیف میکنه بدون اشاره. ما حالیمون میشه که تمام اون باغ صورت لیلیه، خود لیلیه و اون فصل خزان، فصل خزان باغ لیلیه. خب حالا ببینیم چی کار داره میکنه. شرط است که وقت برگ ریزان، خونابه شود ز برگ ریزان. یا خونابه شود ز برگ ریزان. خونی که بود درون هر شاخ، بیرون چکد از مسام سوراخ. قاروره آب سرد گردد، رخساره باغ زرد گردد. شاخ آبله هلاک یابد، زر جوید برگ و خاک یابد. زر جوید برگ. خیلی جالبه. اول که یه خونابه ای را افتاده، جنگ شده. خب از این جنگه حالا مثل اون برگی که ریخته و مثلا قرمز شده، یه خونابه ای از برگ ریزان را افتاده. ولی این خونابه چیه؟ انگاری که از درون جان اون درخت داره حیات و اون شیره حیات داره میاد بیرون. چرا داره اونجا توی بیت بعدی اشاره میکنه؟ خونی که بود درون هر شاخ، بیرون چکد از مسام سوراخ. مسام یعنی میخ. در واقع داره توصیف میکنه، میگه هر برگی که میکنیم، دیدیم دیگه یه شیرابه و از جایی که برگو کندیم اولش یه شیرابه ریزی در میاد، اون شیره حیات درخته. قاروره آب سرد گردد، رخساره باغ زرد گردد. رخساره باغ زرد شد، درسته؟ این زردیه چه اتفاقی میفته؟ خودش زرد شد، درختا، برگ درختا زرد شد، رخ لیلی هم زرد شد. چرا زرد شد؟ زر جوید برگ و خاک یابد. میگه دنبال زر میگرده، خاک پیدا میکنه، خاک یابد. میگه دنبال زر میگردی، باید بری تو خاک، باید خاک رو بکنی بری توش که اونجا زر رو پیدا بکنی. کی این اتفاق برات میفته؟ وقتی که خودت زر شدی. حالا لیلی اینجا فرصتی پیدا کرده که عاشقی بکنه. عاشقی کردن لیلی زمانی یعنی همان اتفاق، یعنی میشه گفت عاشقی کردن لیلی همانا، مجنون شدنش همانا. تا الان که وقت قبل از که شوهرش زنده بود که نمیتونست برای مجنون عاشقی بکنه، اینجایی که دم مرگ رسیده اصلا زبونش باز میشه. اینا باز فرم دیگه. یعنی چی؟ یعنی داره لحظه رو برات میسازه. کجا این منطق دیالوگ گفتن، این که شما مثلا الان این همه ما توی کارامون بحران
فیلم نام نویسی داریم، اینجا یک عالمه درس داره دیگه. که یهو می‌بینی مثلا 2 نفر نشستن توی صحنه‌ای دارن یه جمله یه دیالوگی برقرار شده، اصلا تو نمی‌فهمی اینا برای چی الان داره میگه، چرا، چی شد الان گفت، چرا حالشون اینه، چرا این دیالوگو دارن میگن. اینجا شما می‌بینی هیچ کدوم از دیالوگایی که رد و بدل میشه رو شما نمیتونی جاشو عوض بکنی. سر جاش داره دیالوگو میگه. اینجا جاییه که میگه چی، خودش داره میگه. ببین میگه که رخساره باغ زرد شد، لیلی افتاد به زردی، روی لیلی زرد شده و کی میتونه دنبال زر بگرده؟ موقعی که داره میره تو خاک. عملا اتفاقی که داره برای خودش میفته، یعنی میگه برگ درخت زر شد، حالا دنبال زر میگرده. کی تونست زر بشه؟ دم مرگ. میدونی یعنی داستان اینه که آقا این تا زمانی که فرصت عاشقی پیدا نکرده بود، نتونسته بود عشقشو بروز بده، زر نشده بود هنوز. این عشقی که آدمو زر میکنه. این نمیتونست عشق واقعیشو بروز بده، در نتیجه هنوز فرصت زر شدن و زر جوییدن نداشت. ابن سلام مرد، لیلی مریض شد، افتاد که بمیره. اون لحظه‌ایه که حالا میتونه دم مرگ راجع به عشق راحت صحبت بکنه، چون دیگه از هیچ چی نمیترسه دیگه. بعد از این استپ بعدی مرگه. و اینجا اینجا بعد از این صحنه که الان میخونیم با هم، همون جایی که شروع میکنه به مادرش وصیت کردن دیگه. به مادرش راز دلشو بالاخره میتونه بگه که مجنون، من عاشق مجنونم، میاد بالا سر من، تو اونو یه جوری عزیز بدارش، مثلا درست پذیرایی کن ازش، مبادا کم بذاری براش، پذیرا باش، فلان فلان فلان. وصیت میکنه که حتی داره توصیف میکنه، ببخشید، داره وصیت میکنه که خودش رو چجوری خاک کنن. میگه منو با لباس عروس خاک بکنین، چون عروسی واقعی من اونه، نه اون قبلی که شما برام گرفتین. خب اینا حالا تو اون ادامه این که دیگه حالا ما کاری باش نداریم، اینجا هست دیگه. داره به مادرش میگه مجنون میاد سر خاک من و حتما اونو بهش برسین و فلان و اینا. کی این حرفو میزنه؟ درست دم مرگش، موقعی که خودش هم زر شده. کی زر شده؟ زمانی که راجع به عاشقی صحبت کرده. چه فرمه، چه پیچیدگی داره و چقدر درست داره کار میکنه. فقط با چی این فرمو ایجاد کرده؟ با اینکه این یه چند تا چیزو مثل پازل گذاشته کنار هم. لیلی دم مرگه، یه باغ خزان زده است. این باغ خزان زده برگاش زرد شدن، دنبال زر میگردن. زرم کجا پیدا میشه؟ تو خاک. در نتیجه لیلی داره میره تو خاک دنبال زر. زر چیه؟ عشقه، در واقع مجنونه. کی میتونه این کارو بکنه؟ موقعی که داره میمیره. کی میتونه با مادرش راز دلشو فاش کنه؟ موقعی که داره میمیره. خب این چند تا چیزو به موقع، یعنی فرض کن اینو مثلا 4 تا سکانس بالاتر برای چی نیاورده؟ خب برای که جاش نبوده، منطق نداره طبق جهان داستانی این لیلی و مجنون. نرگس به جمازه برنهد رخت، شمشاد در افتد از سر تخت. نرگس دقیقاً بالا تو توصیف بهار کجا بود؟ این جایی که نرگس ز دماغ آتشین تاب، چون تب زدگان بجسته از خواب. نرگس عرق کرده، گل نرگس شبنم به روشه، تر و تازه است، آبدار صورتش. مثل کی؟ مثل وقتی که یه آدمی که تب داره با عرق و اینا از خواب بیدار میشه. این نرگسش. الان چه اتفاقی براش افتاده؟ به جمازه برنهد رخت نرگس. سیمای سمن شکست گیرد. سیمای سمن چه شکلی بود بالا؟ سیمای سمن این بود: زان چشمه سیم که از سمن رست، نسرین ورقی که داشت میشست. گل نسرین زیر گل یاسمن وایساده بود. یاسمن اینقدر آبدار و تر و تازه بود که از آبی که داشت گل نسرین داشت اون داشت گل برگاشو میشست. اما الان چه اتفاقی افتاده؟ سیمای سمن شکست گیرد، گل نامه غم به دست گیرد. بر فرق چمن کلاله خاک، پیچیده شود چو مار ضحاک. کلاله خاک، کلاله چیه؟ گردباد دیگه. اونجا چه اتفاقی افتاده بود؟ چی بود توی بهار؟ بنفشه بود که در واقع
موقع بازی موهاش میرفت زیر پاش. پیداش بکنم. این نه، کجا بود اینجا. زلفین بنفشه از درازی در پای فتاده وقت بازی. میبینی که اونجا زلفین از درازی داره بازی میکنه، بنفشه، گل بنفشه داره بازی میکنه، زلفینش اینقدر بلنده که میره زیر پاش. حالا اینجا داره چی رو توصیف میکنه؟ از مو شد کلاله خاک، گردباده. این جعد موهای معشوق تبدیل شده به گردباد اینجا. خب این گردباد چجوریه؟ مثل مار ضحاک پیچیده شده، داره مرگ میخوره، داره زندگی میخوره و تبدیل به مرگ میکنه. بر فرق چمن کلاله خاک، پیچیده شود چو مار ضحاک. چون باد مخالف آید از دور، افتادن برگ هست معذور. دیگه اینجا لیلی در برابر مرگ تسلیمه، لیلی باید بیفته. کانان که ز غرق گه گریزند، زندیشه باد رخت ریزند. نازک جگران باغ رنجور، شیرین نمکان تاک مخمور. انداخته هندوی کدیور، زنگی بچگان تاک را سرهای تهی ز طره خاک، آویخته هم به طره شاخ. سیب از زنخی بدان نگونی، بر نار زنخ زنان که چونی. این سیب زنخ دیگه، داره لیلی رو میگه نگون سرنگون شده، افتاده، یه سیب زنخدان داشته، الان از اون بالا آویزون افتاده. نار از جگر کفیده خیش، خونابه چکانده بر دل ریش. بر پسته که شد دهن دریده، عناب ز دور لب گزیده. در معرکه چنین خزانی، شد زخم رسیده گلستانی. لیلی ز سریر سربلندی، افتاد به چاه دردمندی. شد چشم زده بهار باغش، زد باد تپانچه بر چراغش. آن سر که عصابه های زر بست، خود را به عصابه دگر بست. گشت آن تن نازک قصب پوش، چون تار قصب ضعیف و بیتوش. بالا چی گفت؟ زرد، برگا زرد شده، حالا که زرد شده میتونه بره دنبال زر. باید عاشق شبیه معشوق بشه و اینجا داره عاشقی میکنه. بارها دیدیم توی اون در واقع بدنه داستان، دیدیم که میخواد راجع به مجنون صحبت بکنه، میگه مجنون مثل تار و پود قصب شده. قصب پارچه ایه که میگه مجنون مثل تار و پود قصب شده، اینقدر لاغر و اینقدر دقیقا همین توصیفی که الان داره برای لیلی میکنه قبلا 1000 بار برای مجنون آورده اینو. خب و اینجا حالا میبینیم وقتی همون کلمه ها رو داره برای لیلی استفاده میکنه که بارها راجع به مجنون ما شنیدیمش توی داستان، اینجا داره یکی شدن اینا رو میگه دیگه ببین الان که من میخوام راجع به لیلی صحبت بکنم، باید با همون کلمات، تا حالا جاهای کمتری این اتفاق افتاده بود دیگه، بود بازم، ولی اینجوری تمام چیزایی که داشت به حال بدبخت و بیچاره مجنون میگفت، داره حالا با همون کلمه ها راجع به لیلی صحبت میکنه. عملا انگار اونو برداشته اون یکی رو گذاشته داره توصیف میکنه و اینجاست که ما میبینیم که این لیلی و مجنون اینجا دارن یکی میشن و ببین چه جوری تکنیک رو رد میکنه، باز به فرم میرسه. این که فقط کافیه برای توصیف عاشق از کلمه ها، برای توصیف معشوق و برای تبدیل کردنش به یه عاشق دیگه همون کلمه هایی رو به کار ببری که قبلا برای توصیف عاشق به کار بردی. شد بدر مهیش چون هلالی، وان سرو سهیش چون خیالی. سودای دلش به سر در آمد، سرسام سرش به دل برآمد. گرمای تموز ژاله را برد، باد آمد و برگ لاله را برد. تب لرزه شکست پیکرش را، تب خاله گزید شکرش را. بالین طلبید زاد سروش، و سرو فتاده شد تذروش. افتاد چنان که دانه از کشت، سربند قصب به رخ فرو هشت. بر مادر خویش راز بگشاد، یک باره در نیاز بگشاد. و بعد حالا اینجا اون صحنه بسیار دراماتیک عجیب غریبی که حالا داره به مادرش گفتم وصیت میکنه که مجنون اومد بالا سرم، هواشو داشته باش و فلان و این داستان.
و آخرش در پایان قصه هم یه کار عجیب غریبی میکنه این بیشرف و میخوام توجه بدم شما رو به استفاده از اه، دو کلمه قیس و مجنون در خطاب کردن کاراکتر مجنون دیگه. میدونیم که اول قصه خوندیم که پسری که به دنیا میاره، پدری که دنبال این بود که خیلی راز و نیاز کرد، اینا نظر و نیاز کرد که بچه گیرش بیاد و مجنون گیرش اومد، در واقع که اون موقع هنوز مجنون نبود. اسمشو گذاشتن قیس. قیس تا زمانی توی داستان اسمش قیسه که عاشق نشده و یا به حال نزار در نیامده. زمانی که به محضی که عاشق میشه و به دیوانگی رو میاره، کوچه‌گرد و بازارگرد و بیابونگرد و اینا میشه، بقیه بهش میگن مجنون شده. و این مجنون دیگه روش میمونه و هیچ جای دیگه توی داستان به نام قیس ما دیگه اونو نمیشناسیم و نظامی خطابش نمیکنه هیچ جای داستان. تک تک جاهایی که دیگه اسمش میاد از بعد از اینکه حالش خراب میشه و اینها میشه مجنون و تا آخر مجنون میمونه، نه تا آخر. زمانی که لیلی میمیره اینجا و مجنون، درست این چیزی که اینجا نوشته، این تیکه که الان میخونم، درست بعد از اینه که لیلی میمیره و مجنون خبردار میشه. طغراکش این مثال مشهور، بر شقه چنان نوشت منشور، که از حادثه وفات آن ماه، چون قیس شکست دل شد آگاه، گریان شد و تلخ تلخ بگریست، بی گریه تلخ در جهان کیست؟ آمد سوی آن حظیره جوشان، چون ابر شد از درون خروشان. خب اینجا دوباره جاییه که اولین بار بعد از تمام هزاران باری که مجنون خطاب میشه، حالا هزاران بار که اقرار، بارهایی که مجنون خطاب میشه، دوباره اینجا بهش میگه قیس. یه اتفاقی میفته که فرمه بر من، هیچ اجباری هم نداره که من امضا بدم که نظامی میخواسته این کارو بکنه، ولی این اتفاق افتاده دیگه حالا اینجا و من دارم باش کیف میکنم. این که تا زمانی این آدم مجنونه که لیلی در قید حیاته، لیلی داره زندگی میکنه. یعنی چی؟ یعنی داستان داره یک شخصیتی رو برای من میسازه که قیس نیست. قیس تغییر ماهیت داده به مجنون و این مجنون یک هویت تازه‌ای برای اون وجود که این هویت کاملا وابسته است به لیلی. یعنی اگر لیلی نباشه مجنون بودن معنی نداره. و خب این یادتون میاد اگر دیده باشین که ما راجع به این صحبت کردیم که توی ادبیات ما، توی فرهنگ ما، عاشقی گر زین سر و گر زان سر است، ما را بدان سر رهبر است. یعنی که چی؟ یعنی وجود عشق به معشوق ربط داره نه به عاشق. با اینکه از لحاظ حتی کلمه و ورد فرمیشن ما فاعل و مفعول رو داریم، یعنی فاعل و فعالیت و اکتیو بودن ماجرا رو ما به عاشق میدیم، در حالی که معشوق بر منفعل ماجراست. معشوق کسیه که عشق بر او، در واقع عاشق او رو طلب میکنه، اسم مفعوله، یعنی مفعول عشقه. خب ولی در کنه ماجرا، در معنی ماجرا بخوای بری نگاه بکنی، عشق وجودش به معشوق بستگی داره. تا معشوق نباشه عاشقی معنی پیدا نمیکنه. اینجا مجنون ما به عاشق ما چی بود؟ کی بود؟ مجنون بود. تا زمانی این مجنون بودن معنی داره در حیات، در زندگی، که لیلی وجود داره. لیلی که مرد دیگه مجنون معنی نداره. لیلی که مرد دیگه مجنونی وجود نداره، دوباره میشه قیس. تا زمانی که دوباره خودش میمیره و قبیلش حالا میخوان دوباره قصه داره راجع به مرده مجنون صحبت میکنه و دوباره اونجا اسمش میشه مجنون.
میگه مجنون ز جهان چو رخت بربست، از سرزنش جهانیان رست. بر مهد عروس خواب نیده، خوابش بربود و بست دیده. مجنون مرد و حالا که مرد رفت دوباره به وصال معشوق رسید و وقتی که به وصال معشوق رسید دوباره تبدیل به عاشق میشه بدون اینکه معشوق در کنارش باشه. این قیسه، همون آدمیه که بود، هیچ عاشق نیست. و این یکی دیگه از شاهکارهاییه که این بشر به خرج میده و این منظومه رو اینقدر شگفت انگیز میکنه. این بازی های فرم میشه که دیگه تا زمانی که لیلی هست این مجنونه و میدونید که مجنون به معنی جن زده است دیگه. و در واقع میشه گفت در بین اعراب مجنون اصلا به این معنی دیوونه و اینا اصلا نبوده اول. بعدن ما به عنوان مجنون رو به عنوان یه آدم خلوز اینا به چیز داریم. اونا آدم شاعر رو میگن مجنون، میگفتن مجنون. حتی مثلا قبل از اسلام و اینا هم وقتی شما نگاه بکنین به آدم هایی که شاعرن، چون معتقدن که به خاطر با یک تفسیر اسطوره‌ای که شبیه اون اسطوره میوزها هست توی یونان، که میوزها که کلمه میوزیک هم از اون ناشی میشه، سرچشمه میگیره، داره میگه چی؟ میگه که ببین ما یک سری الهه الهام داریم که اینا هر کدوم مثلا توی داستانی توی اسطوره یونان اینا 9 تان که هر کدوم یکیش فرشته مسئول سخنرانیه، یکیش مال موسیقیه، یکیش مال تئاتر، فلان فلان. میگه ما این میوزها هستن که به ما الهام میدن. این همون تعبیر شبیه اون چیزیه که اعراب معتقد بودن که کسی که شاعره این یه جنیه، اونور یه جنی داره به این پیام میده، یه جنیه که داره اینو شارژش میکنه به لحاظ معنی و اینها. مجنون هم شاعر بوده دیگه، شما بارها دیدیم توی داستان لیلی و مجنون که معروفه که مثلا بیان ازش، یعنی شعرهایی که میگه مردم اینقدر معروف میشه شعراش که موقعی که شعر میگه همه شعراشو میخونن، همه شعراش همه جا پخشه، بهش ارجاع میدن، هر کی میخواد راجع به عشق شعر بخونه شعرهای مجنون رو میخونه و اینا. و لیلی هم از اون طرف اونم شاعر خوبیه و اینجا برای همینم هست یکی از دلایل اسم گذاری این که این مجنونه، چون شاعر هم هست و این یه و در واقع وجه تسمیه این شکلی هم داره. ولی مجنونی که ما وجه عاشقیشو سراغ داریم، دیدیم که آخر قصه حیاتش وابسته به لیلیه. زمانی که لیلی میمیره مجنون دیگه تو داستان نیست، تبدیل به قیس میشه. وقتی که خودش میمیره و میره به وصال معشوق میرسه، دوباره از دید راوی میشه مجنون و اینم یکی دیگه از شاهکارا. خب این ویدیوی یا در واقع اپیزود آخری بود که در لیلی و مجنون خانی تقدیمتون میکنم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. فرقی نمیکنه که البته این ویدیو رو یا این اپیزود رو که دیدین و شنیدین قبل از خوندن لیلی و مجنون یا بعدش، یا اینکه تفسیرش رو شنیدین یا قبلش یا بعدش، یا در حینش دارین این ویدیو یا این اپیزود رو میشنوین یا شنیدین در واقع دیگه آخرشیم. در واقع خواستم یک مروری کرده باشم به قضیه فرم در لیلی و مجنون با این در واقع بهانه، با این دلیل، به این دلیل که اگر نخوندین لیلی و مجنون رو هنوز، بهتون بگم که چقدر بازی فرم و درس داستان نویسی و پلات پردازی میتونیم ازش بگیریم و بعد به خصوص خب بازی فرمی و اینا از همه نظر. و اگرم خوندین لیلی و مجنون رو و در حافظه دارین، ذهنتون آماده است، یه بار دیگه کیف کنید و حیرت کنید با اینکه این کار چرا اینقدر عجیب غریبه، چرا اینقدر معروف و مطرحه. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. نه از کار من، از کار لیلی و از کار لیلی و مجنون که قطعا خوشتون میاد، یک شاهکاری است و امکان نداره شما بخونید و خوشتون نیاد. امیدوارم که تونسته باشم شما رو به لذت بردن از لیلی و مجنون یه کمی نزدیکتر کرده باشم در حد توانم. در تماسی